أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرین. در آیات گذشته ذکر مباحث و مفاسد یهود بود، هم خباثت‌های آبا و اجداد گذشتهشان که با انبیاء گذشته بالخصوص با موسی علیه السلام چقدر بیوفایی کردند، چقدر اذیت کردند و گوش به حرف نبودند، و همچنین مفاسد یهود موجود، یهودی که در زمان آن حضرت صلی الله علیه و سلم بودند، چه علما و دراویششان چه امیینشان تحریف می کردند، تغییر می دادند دستورات خدا را که در تورات بود، و یک سری آرزوها و تمناهای پوچ و بیجا و بی اساسی داشتند. اینها را در آیات گذشته خواندیم. در این آیت بعضی از شبهات یهود پاسخ داده میشه. یهود چند چیز را مطرح میکردن. یکی این که میگفتند چون که حامل وحی بر آن حضرت صلی الله علیه و سلم جبرائیل هست و جبرائیل از دشمنان ما هست، اگر غیر از جبرائیل کسی دیگه می بود مثل میکائیل که فرشته رحمت است، فرشته ابر هست، فرشته باران هست، فرشته رزق و روزی هست، ما زیاد مشکل نداشتیم، اما با جبرائیل مشکل داریم. و همچنین اونها می گفتند که در تورات اجازه ندای غیر خدا و استعانت از غیر خدا هست، ولی در تعلیمات این پیامبر چنین چیزی وجود ندارد. و نیز می گفتند که در گذشته جادو و جادوگری بوده، یهودی ها بسیار با جادوگری سر و کار داشتند و می گفتند تا حضرت سلیمان جادوگر بوده، لذا همه اینها الان ممنوع هستند. اینها از موانعی هستند که ما نمیتوانیم ایمان را قبول بکنیم، که الله تعالی در این آیات به اونها پاسخ میده. همه اینها جواب داده میشه. اولین که جبرائیل را دشمن خودشون میدانستن. حالا در رابطه با شأن نزول این آیه واقعات زیادی در روایت ها آمده. در بعضی از روایت ها آمده که ابتدا وقتی که عبدالله ابن السلام رضی الله تعالی عنه ملاقات رسول الله آمدن، ایشون 3 سوال مطرح کردند که هنوز آخرین سوال تمام نشده بود که آن حضرت فرمود الان جبرائیل آمد و به من جواب سوالات تو را داد. او تعجب کرد، گفت جبرائیل؟
او که دشمن یهودی ها هست. این آیات هم نازل شد، جواب اونها هم داد، این آیه هم نازل شد. عبدالله ابن سلام اونجا اذعان کرد به حقانیت اسلام و ایمان آورد، اما به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که این قوم من یهود، اینها وقتی که بیایند ایمان نمی آورند، تعصب دارند، منم ایمان خودم را ظاهر نمی کنم، مخفی میشم. اونها وقتی که آمدن شما از اونها بپرسید که وقتی که دعوت دادید و قبول نکردم بگویید که عبدالله ابن سلام چه جور آدمی هست. اون وقت منو تعریف میکنند و من ایمان خودم را ظاهر میکنم. لذا یهودی ها وقتی که آمدند، عبدالله ابن سلام اونجا در محضر رسول الله بود، مخفی شد. آن حضرت اونها را دعوت داد، قبول نکردند. از اونها پرسید که ابن سلام چه فردی هست در میان شما؟ او گفت که هو خیرنا ابن خیرنا، بهترین ما هست، خودش، پدرش. تعریف کرد. و وقت رسول الله گفت اگر او ایمان بیاورد، گفت این اصلا ممکن نیست. عبدالله ابن سلام آمد و کلمه طیبه را خواند، اقرار کرد به اسلام، به رسالت آن حضرت صلی الله علیه وسلم. وقتی که این گفتن شرنا و ابن شرنا، بدترین ما هست، پدرش اینطور بود. خلاصه انکار کردند و ایمان نیاوردند. پس در بعضی روایت هاست که اولین کسی که این سوال را مطرح کرد که پیش یهود این جز دشمنان به حساب میاد، ابن سلام بود قبل از اسلامش. در بعضی از روایت هاست عبدالله ابن سوریا، یک ملای یهودی دیگه بود، به آن حضرت صلی الله علیه وسلم گفت که چون که جبرائیل می آید و او دشمن ما هست، تمام عذاب و بدبختی و سختی هایی که در طول تاریخ یهود تحمل کرده از سوی جبرائیل بوده. اون فرشته غلظت هست، تندخویی هست، بدرفتاری هست. و اگر میکائیل بود، او فرشته رحمت، فرشته رزق، فرشته خیر هست. بعضی میگن که ابن سوریا گفت. در بعضی روایت ها داریم که سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه با یهودی ها رفت و آمد زیاد داشت، چون همیشه آیات قرآن مجید را میرفت برای اونها میخواند و اونها تورات وقتی میخواندن، سیدنا عمر میگفت که من بسیار تعجب میکنم از این کتابی که در دست شماست، او مصدق کتاب ماست و کتاب ما مصدق کتاب شماست. اینا هر دو یکی هستند، مطالب و مضامینشون خیلی به هم دیگه نزدیک هستند، ولی چرا شما ایمان نمی آورید؟ اونها گفتن، یه روزی گفتن ای عمر، تو بهترین مسلمان ها هستی، تو میای پیش ما سر میزنی، ما را تفقد میکنی و با ما رفت و آمد میکنی، به اصطلاح ما را تحویل میگیری، ولی معنی که هست اینه که چون کتاب شما را جبرائیل می آورد و جبرائیل از دشمنان ما هست، ما میانه خوبی با جبرائیل نداریم، اگر میکائیل بود چنین و چنان الی آخره. حالا حضرت شاه ولی الله رحمه الله یک قاعده برای شأن نزول می نویسند که وقتی که در روایت ها می آید که این آیه درباره فلان جریان نازل شده، یکی دیگه میگه این آیه درباره فلان جریان نازل شده، معنیش اینه که یعنی همه اینها مصداق این آیه هستند. این آیه برای جریان شبیه این جریان ها نازل شده. اون چیزی که ما از همه این روایت ها برداشت میکنیم اینه که یهودی ها اظهار داشتند، گفتند، چه به سیدنا عمر گفتند، چه به سیدنا رسول الله گفتند که ما با جبرائیل مشکل داریم. این آیه در جواب اونها نازل شد. الله تعالی فرمود قل من کان عدوا لجبریل، بگو هر کسی که دشمن جبرائیل باشد، فانه نزله. ببین جواب من کان عدوا لجبریل مقدر است، فانه نزله این علت است، این سبب است.
علت همون جواب محذوفه. خب الان مفسرین جوابهای مختلفی ذکر کردن که همه حاصلشون یکیه. بعضی گفتن فهو علی الخطأ، او بر مسیر اشتباه است. بعضی گفتن فانه کافر، چون که خداوند فرموده فان الله عدو للکافرین، بعدا میاد او کافر است. بعضی میگویند که فانه عدو الله یا فهو عدو الله، هر کسی که دشمن جبرائیل باشه اون دشمن خداست، چون در آیه بعدی میاد من کان عدوا لله، دشمنی با جبرائیل یعنی دشمنی با خدا، به دلیل اینکه جبرائیل و امثال جبرائیل هیچ کاری از سر خود انجام نمیدهند، هر چی که انجام بده به دستور به فرمان پروردگار است. پس این با خدا دشمنی دارد. از اینجا معلوم میشه که سب و شتم ملائکه، بد و بیرا گفتن ملائکه، توهین کردن به ملائکه، این کفر است. فإن الله عدو للکافرین. لذا الله می فرماید که قل من کان عدوا لجبریل، بگو هر کسی که دشمن باشد دشمن جبرائیل پس او دشمن خداست. چرا؟ فإنه نزله على قلبك بإذن الله، همانا جبرائیل نازل کرده این کتاب را، این قرآن را بر قلب تو ای محمد صلی الله علیه و سلم به اذن الله نازل کرده. در حالی که مطالب این کتاب را ببینید، اون چیزی که این کتاب میگه چیه؟ مصدقا لما بین یدیه، چنان کتابی است که تصدیق کننده هست، تایید میکند آنچه که قبل از این کتاب هست. و هدی و بشرا للمؤمنین، چنان کتابی است که هدایت است و مجده هست، هدایت هست و خوشخبری هست برای مؤمنین. این کتاب سراپا رحمت، هدایت، خوشخبری و بشرا هست. این کتاب چه اشکالی دارد؟ لذا این انسان خودش مشکل دارد. بعد از این الله تعالی ذکر می فرماید که کسی که دشمنی با جبرائیل بکند یا با ملائکه، این دشمنی با خداست، چون اونها گوش به فرمان خدا هستند. لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون، اونها تابع فرمان الله هستند، نافرمانی نمی کنند و هرچی الله دستور میده همون انجام میدند. لذا الله می فرماید من کان عدوا لله و ملائکته و رسله و جبریل و میکالا، هر کسی دشمن باشد، دشمن الله باشد، دشمن ملائکه باشد، دشمن رسولان باشد، و بالخصوص از ملائکه و جبریل و میکال، دشمن جبرائیل و میکائیل باشد. خب ملائکه که آمد دیگه نیاز به جبرائیل و میکائیل نبود، ولی خب چون که اونجا نام گرفته شد الله تعالی ذکر می کند و هر دو را که ذکر می کنه به دلیل اینکه اینها با هم یکی هم مساویند. ایمان به هر دو یکی هست، کفر به هر دو یکی هست، لذا دشمنی هم یکی هست. فهو عدو الله، مقدر باز هم او دشمن خداست. چرا؟ فإن الله عدو للکافرین، همانا الله عزوجل دشمن هست، دشمن چنین کافرینی هست که با مقربان او دشمنی بکند. ولقد انزلنا الیک آیات بینات، بعد از اینکه مصدر وحی را الله تعالی بیان فرمود و از او دفاع کرد، مصدر وحی جبرائیل است، ایشون وحی می آورده. حالا درباره خود وحی، ترغیب به سوی قرآن، ترغیب به سوی این وحی، این وحی که جبرائیل آمده در این چه مطالبی هست. و نکته دوم که هم خدمت شما عرض کردم از شبهات اونها بود، می گفتند در تورات برای ما اجازه استعانت از غیر خداست ولی در این کتاب نیست.
الله عز وجل می فرماید در این کتاب ما آیات بینات نازل کردیم، آیات روشنی که دلالت می کنند بر اثبات توحید، بر استعانت از غیر خدا. ولقد انزلنا الیک آیات بینات، همانا ما نازل کردیم به سوی تو آیات روشن. مطلبی یکی از علماء معاصر نوشته، مولانا سید احمد پالنپوری رحمه الله، ایشون تفسیری نوشته به نام تفسیر هدایت القرآن. تفسیر بسیار زیبا و جالبی هست ولی به زبان اردو هست. ایشون شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند بودن، 2-3 سال پیش فوت کردند، الله رحمتشون بکنه. ایشون همیشه لندن سفر داشته، هر سال طوری که خودش نوشته اونجا بعضی از شاگردان و بعضی از مریدان بوده، همیشه پیش اونها می رفته و می فرماید که اون محله‌ای که مسلمانان و دوستان من هستند اون محله یهودی هم زیاد داره. همیشه با علماء یهود و بعضی از بزرگان امروز یهود میگه که ملاقات داشتم، رفت و آمد داشتم. نکته‌ای که اونها الان میگویند اون اینه که یهودی ها الان شرک ندارند و میگویند ما از شرک بیزاریم. حالا در گذشته بوده، قرآن مجید هم رد کرده. حتی اونها ایشون میفرماید، نوشته که میگویند که ما اصلا عزیر را فرزند خدا نمیدونیم، مقرب خدا میدونیم و بنده خاص خدا میدونیم، ولی ما یعنی یهود امروز نمیدوند. اون چی که بوده در یهود گذشته بوده. و همچنین اعتقادی به عبادت غیر خدا نداریم، شرک نمی کنیم. حتی در بعضی اوقات میگویند که ما به مساجد میاییم، به مساجد مسلمانان، ولی به کلیسا نمیریم. چرا؟ چون در مساجد شرک نمیشه، در کلیسا شرک میشه. در مساجد فقط خدا عبادت میشه، اما در کلیسا صلیب عبادت میشه، عیسی عبادت میشه، روح القدس عبادت میشه. ما به کلیسا نمیریم. ایشون نوشته که الان یهود از نظر بر اساس اقرار و اعترافی که من با افراد متعددی از اونها داشتم، میگویند که ما کسی را با خدا شریک نمیدونیم. فقط الان کفرشون چیه؟ همین انکار رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. لذا اینجا الله بیان میفرماید ولقد انزلنا الیک آیات بینات، همانا ما به سوی شما آیات روشن و واضح فرستادیم. و ما یکفر بها الا الفاسقون، و نسبت به این آیات کفر نمی کند، انکار نمی کند و تمرد نمی کند مگر کسانی که از دین خارج شدند، از حدود الهی خارج شدند. یعنی کسی که تعصبی داشته باشد از حد و حدود خارج بشه. و الا این آیات روشن هستند، دلائل توحید بسیار روشن هستند. کسی آیا غیر خدا هست که قدرت خدایی داشته باشه؟ یک جای نمونه از قدرت خدایی نشون بدید؟ نیست. لذا الله می فرماید و ما یکفر بها الا الفاسقون. الا الفاسقون تفسیر آلوسی نوشته المتمردون فی الكفر الخارجون عن الحدود، اونایی که در کفر تمرد می کنند و از حدود الهی خارج می شوند، اونها انکار می کنند. او كلما عاهدوا عهدا نبذه فریق منهم. اینجا خدای تعالی یکی از خباثت های یهود را و مفاسد یهود را یادآوری می فرماید. او چی هست؟ عهد شکنی. اینها عهد شکنی خیلی زیاد داشتند. حتی
با موسی علیه السلام عهد بستند، هم عهد را شکستند. اینجا در قرآن چند تا اشاره به عهد شکنیشون هست. اولین عهد شکنی اینه که قبلا خدمت شما عرض کردم، در وادی الست غیر از اینکه از همه ارواح عهد گرفته شد که الست بربکم قالوا بلا، از انبیا به صورت خاص عهد گرفته شد. در سوره آل عمران آیهش را میخوانیم که ای انبیا من شما را میفرستم، مبعوث میکنم به زمین برای اهل زمین. اما بعدا در پایان سلسله نبوت یه پیامبری می آید. و اذ اخذ الله میثاق النبیین، میثاق عهد، این عهد دوم از غیر از اون عهد الست. این عهد اون عهد برای ایمان آوردن به همه انبیا هست. ان تقولوا ما جاءنا من بشیر ولا نذیر. اون عهد را برای این گرفت که پیامبران می آیند. اما این عهد خاصتا برای رسول الله است که ای انبیا شما وقتی که رفتید روی زمین و امتهای خودتون را به ایمان و به توحید توصیه کردید، به یک چیزی دیگه هم توصیه بکنید، یک عهد دیگه از اونها گرفتن و خدا از اونها اقرار هم گرفت که در پایان سلسله نبوت یه پیغمبری می آید. اون پیامبر تمام مطالبی که شما بردید او را تصدیق می کند. شما حتما به اون پیغمبر باید ایمان بیاورید و او را یاری کنید. بعدا انبیا را پرسید اقرار می کنید؟ گفتن اقرار می کنیم. و اذ اخذ الله میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري أي عهدي قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. فاسق اون کسی هست که عهد را میشکند، از حد و حدودی که برایش تعیین شده خارج میشه. حالا انبیا که در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم نبودند، این عهد از انبیا گرفته شد به خاطر امتهایشون. یعنی اگر امتهای شما، پیروان شما هر کدوم بودن باید ایمان بیاورند. لذا الله عزوجل به اون عهد اشاره می کند. و دیگه عهدی که در تورات گرفته شده، ولقد اخذ الله میثاق بنی اسرائیل و بعثنا منهم 12 نقیبا وقال الله انی معكم لئن اقمتم الصلاة و آتیتم الزکاة و آمنتم برسلی، تنها به موسی نه، تمام رسول که می آیند، شامل انبیاء بنی اسرائیل میشه، شامل عیسی هم میشه، شامل محمد صلی الله علیه وسلم هم میشه. این عهد در تورات گرفته شد، همه قبول کردند. اگر به این عهد عمل کردید شما گناهان شما رو میبخشم و به بهشت میبرم. لذا الله تعالی میفرماید که این قوم یه قومی هست که عهد شکنه. عهد شکنی یهود در قرآن معروفه. حتی اونها عهدی که درباره عمل به تورات بستند هم عمل نکردند. سران اونها رفتند به عنوان نماینده در تور، کلام خدا را شنیدند، اونجا گفتم باید ببینیم، بعدا عهد بستند که عمل میکنیم. دوباره آمد عهد را شکستند، دوباره کوه تور را خدا بلند کرد، دوباره همه به سجده افتادند و گفتند دیگه عمل میکنیم، ولی باز هم عمل نکردند. خدا بر اونها لطف کرد، در اون وهله دیگه عذابشون نداد. پس اینها یک قومی هستند عهد شکن. اینجا خدای عزوجل این مریضی را که یکی از مرضهای عمدهشون هست یادآوری میکنند. او کلما عاهدوا عهدا نبذه فریق منهم، آیا هرگاه عهد کنند عهدی را میشکند و پشت سر میاندازد گروهی از اینها؟
به سبب همین عهد شکنی هست که بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکه اکثرشان ایمان ندارند. ایمان نمی آورند. به چی؟ بعضی گفتن ایمان به همون تورات، بر کتاب خودشون ایمان ندارند، چون اگر به کتاب خودشون ایمان داشتند کتاب اونها امر میکنه، دستور میده، تشویق میکند به ایمان بر محمد صلی الله علیه و سلم. و این تفصیلش هست. الله میفرماید ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. هر وقتی که می آید پیش اینها رسول بزرگی از جانب الله، عظیم، تنوین للتعظیم، مصدق لما معهم، در حالی که این رسول تصدیق کننده اون مسائلی هست که با اونهاست، مسائلی که بر اونها نازل شده در کتابشون. مثلا اون چیزی که در کتابشون از اصول بیان شده، قواعد توحید بیان شده، ایمانیات، اصول دین، اخبار امم گذشته، مواعظ، حکم، در فرو مراد نیست، در اینها نازل شده، این همونها را تصدیق می کند. ولما جاءهم رسول من عند الله، زمانی که می آید پیش آنها رسولی از جانب الله در حالی که تصدیق می کند آنچه که با اونهاست، اونها چیکار می کنند؟ نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب الله وراء ظهورهم، گروهی می اندازند اونایی که کتاب داده شدن، منظور یهودی اصل پیامبر هستند، اینایی که کتاب داده شدن می اندازند کتاب الله، کتاب خدا را. این مفعول نبذه هست. منظور از کتاب الله چیه؟ تورات. همین تورات را وراء ظهورهم، پشت سرشون می اندازند که انهم لا یعلمون، گویا نمی دانند که ان التورات کتاب الله، یعنی به این عمل نمی کنند. چرا؟ اگر به تورات عمل بکنند، تورات به اونها چی میگه؟ میگه ایمان به محمد صلی الله علیه وسلم، ایمان به قرآن. پس اینها به خود تورات هم عمل نمی کنند. واتبعوا ما تتلو الشیاطین، خداوند عزوجل یکی دیگر از امراض اونها را ذکر می فرماید. بجای اتباع از آیات الهی، بجای اتباع از قرآن، از آیات بینات، اتباع می کنند از سحر و جادو. من قبلا خدمت شما عرض کردم که از میان اقوام دنیا یهود قومی هست که بیشترین آلودگی را با سحر و جادو دارد. بعد از یهود هندوها میگویند، اول یهود. معروف هست یهودی ها و به سحر یک اهتمام خاصی میکردن. همین مسائل باعث دوری از قرآن میشه. اینجا در یک پرانتز باز خدمت شما عرض کنم که کسانی که با این نوع مسائل، با سحر، جادو، خرافات، با اینها سر و کار دارن، اونها توفیق یادگیری و فراگیری و تأمل و تدبر در قرآن را نخواهند داشت، چون اینها دو مقوله ضد هم هستند. از اینجا هم شما ضدیت را احساس میکنید، میفهمید که اونها را خدای تعالی تشویق میکند ولقد انزلنا الیک آیات بینات و ما یکفر بها الا الفاسقون. شما بیایید این آیات بینات را فرا بگیرید، اعتقاد را، باور را، ایمان را، راه و رسم را از اینها بگیرید. اما اونها بجای اتباع آیات بینات دنبال چی میرفتن؟ سحر میرفتن. پس این دو مقوله متضاد با هم هستند. به هیچ وجه انسان نباید دنبال سحر بره. بعضی بحثی است در کتاب ها که آیا فقط یاد گرفتن سحر به منظور این که بالاخره مبارزه بشه با سحر جایزه؟ اکثر علما معتقدند که سحر با توجه به این که کفر، شرک، لذا یاد گرفتنش هم به هیچ وجه جایز نیست. خب اما این یهود
مرض دومشان، بعد مرض اول چی بود؟ نقض عهد شکنی. مرض دوم و فساد دومشان اتباع سحر. اینا معتقد بودند، چند جور اعتقاد و باور داشتند درباره حضرت سلیمان. بعضی از اینها معتقدند که سلیمان پیغمبر نبود، العیاذ بالله، یک پادشاه جادوگر بود که جادو می کرد و به وسیله جادو امورش را به پیش می برد. حتی در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی از جادوها و علوم جادو در دست یهود زمان رسول الله بود و می گفتن اینها از سلیمان و زمان سلیمان برای ما به ارث مانده. لذا سلیمان را یکی از پادشاهان خودشون می دانستند، افتخار می کردن، پادشاه قوی مقتدری بوده، ولی پیامبریش را قبول نداشتن، می گفتن جادوگر بوده. و در این زمان رسول الله هم با جادو سر و کار داشتند. مگر لبید ابن اعصم یهودی منافق نبود که بر علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم جادو کرد که معوذتین بعدا نازل شدند؟ اینا در همین زمان با جادو زیاد سر و کار داشتند در زمان رسول الله. پس اینها می گفتند که سلیمان پادشاهی بوده. بعضی از اینها معتقد بودند که سلیمان در آخر عمر مرتد شده، العیاذ بالله. اول بوده مسلمان بوده، پیغمبر بوده، اما آخر با جادو سر و کار داشت و با جادو به انحراف کشیده شد. قرآن کریم از پیامبر خدا سلیمان علیه السلام دفاع می کند. الله تعالی می فرماید واتبعوا ما تتلو الشیاطین. این یهود حماقت دیگرشون اینه که اینها اتباع کردند از آنچه که می خواندند شیاطین. شیاطین، مراد از این شیاطین بعضی میگن مردة الجن هستند. علامه آلوسی نوشته مردة الجن و هو قول الاکثرین. اکثر علما میگن منظور از شیاطین شیاطین جن، متمردین جن هستند. اما بعضی میگویند که در اون زمان مثل این زمان که الان حجاب هست بین جن و انس، اون زمان کمتر بود، با هم دیگه می نشستن، چون که وقتی که اشتراکات زیاد باشه بین شیاطین، جلسات و کنفرانس ها هم زیاد خواهد بود. حالا هم کسانی که با جادو و با سحر و با یک سری تعویذات شرکی و رقیات شرکی ارتباط داره، اینا با جنات زیاد ارتباط داره. شاید هم دیگر را می بینند، در طول روز با هم دیگر صحبت هم می کنند. ادعاهایشون که خیلی زیاده، نمیشه تاییدشون کرد. پس اون زمان جن و انس با هم دیگه می نشستند. همین دوتا که الان بعضی گفتن فرشته هستن، هاروت و ماروت، بعضی میگن اینا دوتا شیطان هستند که اونجا عرض میکنم. اینا می آمدن به مردم تعلیم میدادند، مردم را آموزش میدادند. چی آموزش میدادند؟ جادو آموزش میدادند. بعضی میگه اینا از جنات بودن. پس اون زمان جن و انس با هم دیگه رفت و آمد داشتند، با هم دیگه جلسه جلوس داشتند. بعضی میگن که شیاطین، ما تتلو الشیاطین، یعنی شیاطین جن و انس اون زمان با هم بودند، گروهشون، حزبشون یکی بود. خب این یهود اتباع میکنن ما یعنی السحر الذی تتلو، اون جادویی که تتلو الشیاطین میخواندن شیاطین، یا تتلو به معنای اتباع هم هست، پیروی هم هست. شما میخوانید والقمر اذا تلاها، بحث والشمس است نه، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. القمر اذا تلاها ای اذا تبعها. ما خورشید را چکار میکنه؟ دنبال میکنه. اتبعها، تبعها. پس این ما تتلو الشیاطین، ما تبع الشیاطین. و
و بعضی میگن تتلو به معنی قرائت هست، تلاوت هست. علی ای حال اینها پیروی میکنن، به جای اینکه از قرآن پیروی بکنن، از اون جادویی که میخواندند یا دنبال میکردن شیاطین علی ملک سلیمان، یعنی فی عهد سلیمان. اما آیا سلیمان هم نقش داشت؟ قرآن میگه و کلام الله حق است و ما کفر سلیمان. سلیمان کفر نکرد. و ما کفر سلیمان یعنی و ما سحر سلیمان. بعضی عرض کردم معتقدن که آخر مرتد شد، کفره اونجا به اون معنی کفر میشه. بعضی میگن که سلیمان جادو میکرد، کفره به معنی سحر، چون سحر کفره. قسمی از اقسام جادو نیست که از کفر خارج بشه. این نکته را در ذهن شریف داشته باشید که جادو اقسام زیادی داره. الان بعضی میگن 15 قسم است. شاه عبدالعزیز رحمه الله نوشته 13 قسم است. ایشون در هندوستان بودند و هندوستان یکی از مراکز جادو و جادوگری بود. ایشون هم خیلی تحقیق کردن در همین تفسیر عزیزیشون که به زبان فارسی است. ایشون نوشتن که 13 قسم داره جادو. یک وجه مشترک همه اقسام داره، اقسامش متفاوت هستند اما یک وجه مشترک دارند. اون اینه که همه صورتهای جادو شرک دارند، یعنی در همه صورتهای جادو استمداد و استعانت از غیر الله، از ارواح خبیثه هست. هیچ قسمی نیست که در اون استعانت و استمداد از غیر الله نباشد. و همچنین یکی دیگر از وجه اشتراک تمام اقسام جادو، همونطور که در جادو از شرک گریزی نیست، از آلودگی به نجاست و به خبث هم گریزی نیست. جادو و جادوگر حتما با چیزهای کثیف و ناپاک سر و کار دارند، یا ادرار یا خون، یا عرض کنم که ادرار سگ، گربه، حیوانات درنده، ناپاکی در بدن. حتی بعضی میگن باید جنابت باشد جادو اثر میکند. بعضی میگویند حتما باید با ادرار نوشته بشه و چیزهایی که ذکرشون اینجا زیاد مناسب نیست. پس استفاده از نجاست و استفاده از شرک و استعانت غیر الله، این دو چیز در همه اقسام جادو است. پس در بطلان جادو و حرمت جادو هیچ شکی وجود ندارد. حالا به این دلیل جادو کفر است. وقتی که شرک است و گند هست پس کفر هم هست. و ما کفر سلیمان یعنی و ما سحر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا، اما این شیاطین بودن که کفر کردند. یعلمون الناس السحر، به مردم چی آموزش میدادند؟ جادو. در زمان سلیمان علیه السلام اونطور که اهل تفسیر در تفسیر این آیه نوشتند، این بود که شیاطین جن و انس حلقه های تعلیم جادو داشتند، حلقه های آموزش جادو، و همچنین جادو و جادوگری بازارش گرم بود. چون که جادو با وحی در تضاد است و جادوگری با توحید در تناقض است، سلیمان علیه السلام پیامبر خدا بود، با همه جادوگران مبارزه کرد. سلیمان همه را جمع کرد، پادشاه مقتدری بود، همه را دستگیر کرد. همه کتابچه های جادو و جزوه های جادو و مکتوباتی که از جادو بود، در پوستی بود، در هر چی بود، همه را سلیمان علیه السلام مصادره کرد و در جایی میگویند حتی در اون اتاق مخصوص خودش زیر تخت خودش دفن کرد که دیگه شیاطین دسترسی داشته نباشند. و شیاطین را به کار برد. اینا در قرآن کریم هستند، از اونها کار می گرفت، کار بنایی، کار غواصی.
و اون مردت الجن که تمرد میکنه اونها رو به زنجیر بست و زندان کرد. لذا الله تعالی به سلیمان وقتی که تسخیر باد را بهش داده بود و تسخیر پرندگان و حیوانات را بهش داده بود که در لشکر او بودند، این هم بهش داده بود. خداوند به او چنان ملکی و پادشاهی داده بود که به هیچ یکی نه قبل از او داده و نه بعد از او داده. این استثنایی بود. پس الله تعالی این توانایی را، این قدرت را به پیغمبر خودش داد. و جنات خصلتی دارند هر کسی با اونها مبارزه بکند، بر علیه اونها کار بکند، سعی میکنن به او بیشتر ضربه بزنند. اما سلیمان نبی خدا بود، نتونستن بهش ضربه بزنند. بعد از وفات سلیمان علیه السلام خیلی به سلیمان به زعم خودشون ضربه زدند. سلیمان را بدنام کردند. به مردم گفتم مردم، سلیمان که این همه پادشاهی داشت، این همه قدرت داشت، باد او را می برد و همه چیز را مسخر کرده بود، این با قدرت جادو بود. و می دونستن که اون دفینه های جادو کجا دفن هستند. گفت حتی جادوهایی که می کرد، همه اون جادوها در اتاق خصوصیش دفن هستند. حتی بعضی از جزوها میگویند که در اولش چیزهای اضافه کردن. هذا اون از قول آصف بن برخیا می نوشتند که هذا ما کتب آصف بن برخیا للملک سلیمان ابن داود. اولش می نوشتن، بعد بقیه جادو بود. می گفتن که این وزیرش برش جادو می کرده و همه کارهایش با جادو بوده. لذا اعتقاد مردم را، باور یهود را نسبت به سلیمان خراب کردند و بعد از اون یهود بدبین شدند. این اعتقاد در یهود بعداً بود که سلیمان آخر یا جادوگر شد یا ارتداد پیدا کرد یا از این حرفا، تا اینکه قرآن کریم آمد و از داود و سلیمان به عنوان دو تا پیامبر دفاع کرد. پس الله تعالی همین می فرماید و ما کفر سلیمان. این و ما کفر سلیمان در مقابل این همه خباثت هایشون هست. ولکن الشیاطین کفروا، اما این شیاطین بودن که کفر کردن، یعنی سحر و جادوگری کردند. کفرشون چی بود؟ یعلمون الناس السحر، به مردم چی یاد میدادند؟ جادو، سحر یاد میدادند. و ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت. این تکه از آیه ارز کنم که تفاسیر مختلفی و چیزهای مختلفی ذکر کردند. روایت های زیادی درباره این بحث هاروت و ماروت هست که بنده انشاءالله خلاصه میکنم و سعی میکنم شما متوجه بشید. اولا درباره هاروت و ماروت یه داستانی هست، یه روایت اسرائیلی یهودی هست که در بعضی از تفاسیر نوشته، معروف کردند که اینها دو تا فرشته بودند. امام رازی این داستان را نقل کرده و بعدا رد کرده. اینا دو تا فرشته بودند و این دو تا فرشته می دیدند کمالات ارز کنم که مفاسد انسانها را همیشه ایراد می گرفتند. خدای عزوجل به اونها گفت اگر شما هم اون غریزه ها را داشته باشید، اون غریزه ای که انسان دارد و اون قوتی که انسان دارد، در وجود انسان چی هست؟ هم قوه غضبانی هست و هم قوه شهوانی هست. قوه غضبانی وقتی که بالا بزند انسان ظلم می کند، قتل می کند و به ناحق بر دیگران ستم می کند. قوه شهوانی وقتی که بالا بزند انسان فساد می کند، فساد اخلاقی. لذا گفت اون قوه را اگه شما داشته باشید شما هم همین طورید. اونا گفتن نه. حالا امام رازی رحمه الله از اینجا استدلال گرفته
که گفتن نه ما اونطور نمیشیم، یعنی اینجا گویا کلام خدا را رد کردن، حرف خدا را قبول نکردن، این میشه کفر دیگه. خدا میگه اینطور میشه، میگه نه اینطور نمیشه. آیا کسی در مقابل خدا بگه اینطور نمیشه کفر هست یا نیست؟ در حالی که فرشتگان معصومند، گناه نمی کنند. بالاخره بعداً خدا تعالی اینها را فرستاد. داستانش طولانیه. اینجا روزها می آمدند به مردم را یاد می دادن، برای مردم قضاوت می کردن. اون صلاحیت و قوت هر دو در وجود اونها گذاشته شد، تا اینکه مراجعی داشتن، زنی به نام زهره پیش اونها مراجعه کرد و اینها عاشق و فریفته شدند و او را به سوی کار بد دعوت کردند. او قبول نکرد، گفت شوهر دارم. و آخر بالاخره آماده شدند که شوهرش را هم از پای در بیارن. او گفت که بکشید او را هم کشتند. بعدا گفت باید برای بت من عبادت کنی، بت را هم سجده کردند. آخر برای علیاذ بالله زنا آماده شدن. اون گفت که آخری شرطم این است که همین اسم اعظمی که شما میخوانید و پرواز میکنید این را به من یاد بدهید. بعدن اونا این هم یاد دادن. زهره اون اسم اعظم را خواند و رفت. فرشته در ستاره در آسمان شد، معروف از ستاره زهره. و این دوتا را خدا اینجا گرفتار کرد، گفت که شما گفتید نمیشه، ببینید هم قتل کردید، هم شرک کردید، هم آماده زنا شدید. بعدا خداوند فرمود عذاب آخرت را میخواهید یا عذاب دنیا را؟ اونا ترجیح دادن عذاب دنیا را. در چاهی در بابل اینها آویزان کردند و هنوز آویزان هستند تا قیامت. این داستان هست که بعضی میگوید اصلش این بوده. این داستان از بزرگترین دروغ ها هست که هیچ اساسی ندارد. یک دلیلش همین که بنده عرض کردم فرشته کفر نمی کند. اینا اول کفر کردن قبل از اینکه بیان به زمین، حرف خدا را قبول نکردن. دوم، خدا وقتی که امام رازی میگه خدا به اونها وقتی که اختیار داده بود، خب اونا میگفتن خدای توبه را، چون دنیا محل توبه هست یا نیست، خدای توبه را انتخاب میکنیم، چرا عذاب را انتخاب کردن؟ توبه دنیا فرصت هست. لذا اینها تمام با تعلیمات الهی همخوانی ندارد این داستان. به همین خاطر نوشتند، امام رازی نوشته اعلم ان هذه الروايه فاسده مردوده غیر مقبوله. مردود است و قبول نیست، لانه ليس في كتاب ما يدل على ذلك بل فيه ما يبطلها. چیزهایی هست که این روایت را باطل می کند. علامه اندلسی نوشته و هذا كله لا يصح من شيء والملائكه معصومون لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. پس این روایت از اساس دروغه، این را دور بندازید. دومین چیزی که بیشتر مفسران میگویند اون اینه که هاروت و ماروت دو تا فرشته بودند. میگویم بعد از وفات سیدنا سلیمان علیه السلام وقتی که شیاطین چیکار کردند؟ شیاطین جادو را عام کردند و به سلیمان علیه السلام هم تهمت زدند و دین را و وحی را با جادوگری خلط کردند. مردم حق را از باطل تشخیص نمی دادند. خب خدای عزوجل دو تا فرشته فرستاد، دو تا فرشته فرستاد تا این فرشته ها بیایم به مردم علم جادو یاد بدهند، تا مردم فرق جادو و معجزه را بدونند. فرق عرض کنم که وحی را با جادو بدانند. وقتی که کسی علمش را داشته باشه میدونه. جادوگران علم جادو داشتن، وقتی که موسی علیه السلام معجزه ظاهر کرد اونا تشخیص دادند که این پیامبر خداست، اینا مثل ما جادوگر نیست. پس مردم میدونن، تشخیص میدن. به این خاطر خدای عزوجل اینها را فرستاد و اینها آمدند. حتی
اون جادویی که بین مرد و زن تفرقه ایجاد میکرد و مرد و زن را از همدیگه جدا میکرد، اون را به مردم یاد دادم، ولی گفتن که ببینید اون چیزی که ما به شما یاد میدیم این خودش یک امتحانی هست و وجود خود ما امتحان است. انما نحن فتنة فلا تکفر. شما یه وقتی کفر نکنید، شما جادوگری نکنید. فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء و زوجه. اما یهودی‌ها خیانت کردند، به حرف فرشته قبول نکردند، عمل نکردند. چیکار کردند؟ بین مرد و زن تفرقه ایجاد میکردند، مرد و زن را از همدیگه جدا میکردند هر جایی که میخواستن زندگی کسی را خراب بکنند. از اینجا یک نکته در پرانتز باز میخوام خدمت شما عرض بکنم، اون اینه که یکی از بزرگترین مفاسد برای شیاطین، صورتهای فساد و صورتهای اختلاف، اینه که بتونن بین مرد و زن تفرقه ایجاد کنن. معلوم میشه این مسئله خیلی اهمیت داره که در میان همه مفاسد قرآن کریم بالخصوص این را ذکر کرده. این برای شیاطین یک کمال و هنر بسیار بزرگی است. علی ای حال این فرشته ها را فرستاده بودند تا جادو یاد بدهند، نه اینکه جادوگری بکنند، فرق جادو و معجزه را بدونند. ولی مردم سوء استفاده کردند، یهودی ها خیانت کردند. بعضی این را گفتند که این هم باطله، خدمت شما عرض می کنم چطور باطله. ولی در این صورت معنای آیه چی میشه؟ ما انزل، این ما موصوله هست، ما نافیه نیست در این صورت. عطف است بر ما تتلو الشیاطین. معنا میشه واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان. این یهود عهد شکن پیروی کردند از آنچه که شیاطین در زمان سلیمان برای مردم میخواندند و همچنین پیروی کردند از ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت، از آنچه که نازل شد بر دو تا فرشته در شهر بابل، یعنی هاروت و ماروت. اینا پیروی کردند از اون. خب الان بر اساس محققین ما، الان این تفسیر را خیلی از علما نوشتن، شاید شما خیلی تفاسیر را مثل این تفاسیر معروف ابن کثیر، سیوطی و غیره شما مطالعه بکن، همین تفسیر را ببینید. ولی از نظر ما این تفسیر هم رده، این تفسیر هم اشتباه است. به چه دلیل؟ دلایل زیاده، من چند تا درشترش را عرض می کنم. اولا معهود نیست و مرسوم نیست که برای انسانها فرشته بیاید راهنما باشد. در هر زمان خدای عزوجل بشر می فرستاده، فرشته نفرستاده، ملک نفرستاده. الله تعالی در قرآن صراحتا می فرماید که اگر روی زمین فرشته ها زندگی می کردن، ما پیغمبر چی می فرستادیم؟ فرشته می فرستادیم، فرستاده فرشته می فرستادیم. در هر زمان هر پیامبری آمده، مردم اعتراض کردن چرا فرشته نیامده و خدا جواب داده به این دلیل فرشته نیامده. پس اصلا معهود نیست که خدای عزوجل چه کار بکند؟ فرشته بفرستد. بس این معنا نداره که فرشته را برای آموزش بفرستد. دوم، ما الان خواندیم که جادو کفره و ما کفر سلیمان، یعنی و ما سحر سلیمان و تبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان. تتلو الشیاطین همین چی هستند؟ جادوها هستند. آیا چیزی که الله عزوجل او را رد میکنه، او را کفر میگه، باز برای مردم خودش میفرسته که مردم کدوم را انتخاب میکنند و فرشته میآید آموزش میده جادو را، معلم کلاس جادو میشه؟
یعنی معلم کلاس کفر، ولو که امتحانا باشه درست نیست. اول خدمت شما عرض کردم حتی بعضی ها میگن آیا جادو یاد گرفتم برای مبارزه با جادوگران درسته؟ میگن نه، درست نیست. جادو با جادوگران مبارزه بکنید با استعانت از خدا. و ما هم بضارین به من احد الا باذن الله. بعدا میخوانید شما جادوگران نمیتونن به کسی ضرر و آسیب برسانن مگر باذن الله. لذا اگر شما با استعانت از الله، با کمک گرفتن از الله، با آیاتی که الله برای تعوذ نازل فرموده، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، در همین آیه هست من شر النفاسات، اونهایی که جادو میکنند و روی گره ها دم میکنند. خدا روش را خودش نشان داده، نیازی نیست کسی جادو یاد بگیره. پس خدای عزوجل هیچ وقت برای اینکه کسی فرق جادو و معجزه را بدوند جادوگر نمیفرستد، علم جادو نمیفرستد. اینا همه اسرائیلیات هستند، اینها هیچ اصلی و هیچ اساسی ندارند. خب پس تفسیر صحیح چیه؟ اون چیزی که بسیاری از محققین مفسرین نوشتند این که ما نافیه هست و ما انزل علی الملکین، ما موصوله نیست. بر دو تا فرشته به نام هاروت و ماروت چیزی نازل نشد. یعنی اینها را یهود معروف کردن که دو تا فرشته هستند، یا خودشون به دروغ گفتن ما فرشته ایم. بلکه اینها دو نفر بودند از شیاطین، حالا شیاطین جن بودند یا شیاطین انس بودند، دو تا شیطان بودند. اینها آمده بودند مردم را گمراه بکنند. اینها خودشون از مردت الجن یا مردت الانس بودند، از شیاطین الجن یا شیاطین الانس بودند. اینا آمدن خودشون را فرشته جا زدند، مردم را به علم جادو و جادوگری تشویق کردند، مردم را به سوی فساد تشویق کردند، اما ظاهرشون ظاهر صلاحی بود. خب کسی بگه که بیایید من شما را به سوی شرک میبرم، مردم نمیروند به سوی شرک، مردم نمیروند به سوی کفر، اما به صورت بسیار مرموزی میگه این دین هست، ولی در لابلایش شرک را آموزش میده، به شرک گرفتارشون میکنه. اونها میگفتن که نمیگفتن ما شیطانیم، نمیگفتن ما چنانیم، میگفتن ما فرشته ایم از سوی خدا، ما را فرستاده که به سوی که شما را جادو یاد بدیم. و بعدا چیکار میکردند؟ مردم را جادو یاد میدادن، بعد میگفتن ببینید این جادو خطرناکه، به وسیله همین جادو شما میتونید زن و مرد را از هم دیگه جدا کنید، نکنید این کار را. خودشون مثل همون مسئله معروفه که دیوانه را به یاد خرمن انداختن، این کار را میکردن تا مردم برن این کار را بکنند، تا مردم برن فساد بکنند، تا مردم برن بین افراد و زنهایشون تفرقه و جدایی بیندازند. لذا اینها شیاطین بودند، نه اینکه فرشته بودند، شیاطین بودند، حالا انسان بودند یا جن خدا بهتر میدونه. ولی اینها خودشون را به چه جا زده بودند؟ به عنوان فرشته جا زده بودند. قرآن نفی میکنه این تفسیر را، هم امام قرطبی هم امام ابن جریر طبری همین تفسیر را پسندیدن. قرآن نفی میکنه. قرآن چی میگه؟ میگه و ما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت، بر دو تا فرشته به نام هاروت و ماروت در شهر بابل چیزی نازل نشد، چیزی نازل نشد. و ما یعلمان، اونها هم می آمدند تعلیم نمی دادند هیچ کسی را، حتی یقولا، حتی می گفتند
احتیاطاً که مردم گمراه بشن. یک وقتی مردم از اونها رویگردانی نکنن، مردم عقیدهشو از اونها برنگردد، به ظاهر میگفتن انما نحن فتنتون، ما امتحانیم از جانب خدا، فلا تکفر. بعد از اطلاع یافتن از جادو، بعد از حاصل کردن علم جادو، ببین جادو نکنی. مردم باز چیکار میکردند؟ فیتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء و زوجه. این خیانت یهود است. آموزش میگرفتند، یاد میگرفتند از آن دو آنچه که تفریق میکردند، جدایی میافکندند بین فرد و زوجش. اما وقتی که جادوگران بیاین مثل این صحنه که اینجا میخوانیم، دیگه در جامعه کسی سالم نمیماند. حالا هم ما احساس خطر میکنیم، جادوگر کم نیستن. الله عزوجل تسلی میده، نه، الله عزوجل قوی تر هست. مرعوب نشید، متأثر نشید. جادوگران هم تا زمانی که اذن الله نباشد نمیتوانند به کسی ضرر برسانند. لذا چرا انسان بترسد؟ البته در صورتی که خدا را پشت خودش داشته نباشد میترسد، باید بترسد. اما وقتی که الله را پشتیبان داشته باشد، در پناه الله قرار بگیرد، با الله رابطه داشته باشد، همیشه اذکار و اورادی که در اون استعانت از الله است، کمک گرفتن از الله است، اینا باشد، هیچ خطری برای جادو و جادوگری نیست. هرچی که جادوگران خودشون را بکشند، وقتی یه خانواده هر شب سوره ملک را مثلا که تمام آیات توحید هست در اون، هر شب میخواند، هر شب معوذتین را میخوانند و خودشون را و بچه های خودشون را در پناه خدا قرار میدهند، هیچ تأثیری نخواهد داشت. بندگانی وقتی که خودشون را به خدا بسپارند هرگز نمیتوانند. لذا الله می فرماید وما هم بضارین به من احد الا باذن الله. نیستند آن جادوگران ضرر دهنده به وسیله اون جادو هیچ کسی را مگر به اذن الله. به اذن الله میتونه. لذا اون یهودی که از جادوگران به نام هاروت و ماروت یاد می گرفتند، چیکار می کردند؟ اونا دیگه خیانت کردند. و یتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم. یاد می گرفتند آن چیزی که برایشان ضرر بود به دلیل کفر شرک، تو اون کفر شرک بود، ولا ینفعهم، برایشون نفع نبود. از اینجا هم معلوم میشه که اونا فرشته نبودن. فرشته اگر بیاید فقط برای انسان ضرر یاد میده، نفع یاد نمیده. پس اینها شیاطین بودند. الله عزوجل می فرماید در رابطه با اینها، این علمای، حالا ببینید ذکر خباثت ها یهود بود، بالخصوص یهودی که در زمان رسول الله بودند. در این زمان قرآن نازل شده، کتاب مقدس الله، کتابی که فلاح موجودین و آیندگان در او هست. بجای تبعیت از قرآن، بجای اتباع قرآن، اینها اتباع کردن از ما تتلو الشیاطین، دنبال کردن سحر و جادو و جادوگرین را. پس ببینید این مسیر را انتخاب کردن بجای اون مسیر. این مسیر مسیر شیطانی هست، جادوگری، بجای مسیر رحمانی، بجای قرآن. عرض کردم این دوتا با هم در تضاد هستند، این دوتا با هم در تناقض هستند. لذا سعی کنید اگر کسانی پیش شما آمدند برای دعای چیزی خواستند، رقیه در حدی که شرعی هست، سوره حمد بخوانید و دم کنید، اشکال نداره. اما سعی کنید زیاد دنبال نرید، مردم را تشویق بکنید بخونند، مردم را تشویق بکنید، چون این آیات برای همین آمده. مردم را تشویق بکنید خودشون بخونند، سوره حمد را بخونند، شفاء لکل داء هست. معوذتین را بخونند،
و زیاد دست به قلم نبرید که این مسیر بعداً بالاخره دنیا را دارد و انسان را به جای دیگه میبرد. بعضی ها هستن آخر برای اینکه بار قاچاق هم سلامت برسه هم دست به قلم میبرند. لذا این مسیر خطرناکی است. کسانی که در مسیر قرآن هستند، کسانی که در مسیر قرآن هستند، اونها با قرآن سر و کار دارند، قرآن بخونند، در پناه الله قرار بگیرند. الله تعالی اینجا ایراد گرفتند، سرزنش کردند علماء یهود را که ما کتابی نازل کردیم، اینها به طرف این کتاب نیامدند. به چه سمتی رفتند؟ به سمت جادوگری، به این سمت. ولقد علموا، این مبالغه در تقبیح این علماء است، در تردید این علماء است. ولقد علموا لمن اشتراه، البته میدانند علماء یهود، اونهایی که این را خریدند. اشتراه یعنی به معنی اختیار، به معنی استبدال. قرآن را تبدیل کردن با مسیر خرافات، قرآن را اختیار نکردن، مسیر جادو و جادوگری را اختیار کردن. میدانند، اینها خودشون هم میدونند که ما له فی الاخرة من خلاق، در آخرت برای اونها هیچ سهمی نیست، هیچ نصیبی برایشون نیست. کسانی که در این مسیر باشن شاید این دنیایشون آباد بشه، شاید پول و زر خوب گیرشون بیاید، شاید مردم گوسفند برایشون ببرند، دلار ببرن برایشون. اما کسی که در مسیر خرافات قرار بگیره، در مسیر جادوگری قرار بگیره، ما له فی الاخرة من خلاق، از آخرت باید مایوس بشه مگر اینکه توبه صادقانه بکنه. ولبئس ما شروا به انفسهم، الله می فرماید بسیار بد است آن چیزی که فروختن در مقابل او جانهای خودشون را. شرو اینجا بعضی گفتن به معنای باعو هست، تفسیر بحر المحیط نوشته بئس ما باعوا به حظوظ انفسهم السحر، بسیار بد است که خودشون را و سهم انفس خودشون را فروختن در مقابل چی؟ در مقابل جادو. جادو را خریدن، جادو را انتخاب کردن. لو کانوا یعلمون، کاش که اینها از عواقب این کار میدانستند. لذا الله عزوجل علماء یهود را و آخوندهای یهودی را تردید فرمود. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه بجای انتخاب آیات الهی، خرافات را، اذکار و اوراد خبیثه را که استمداد از ارواح خبیثه است، اونها را انتخاب کردند. الله تعالی بازم ترغیب میده اگر بجای اون راه این راه را انتخاب میکردند، بجای کفر ایمان را، بجای شرک و جادو تقوا را و پرهیز از اون خرافات را، برای اونها اجر و ثوابی هم در دنیا داشت هم در آخرت. ولو انهم آمنوا، اگر اینها ایمان می آوردند به محمد و قرآن، بجای کفر چی می آوردند؟ ایمان می آوردند. واتقوا، اگر اونها تقوا را اختیار می کردند، یا واتقوا پرهیز می کردند از چی؟ از کفر، شرک، جادوگری، خرافات، از اونها پرهیز می کردند. لمثوبة من عند الله خیر، اون وقت برای اونها پاداش بود، اجور بود از جانب الله. البته اون اجور و ثوابی که لمثوبة نوشتن ای ثواب الله، ثوابی که از جانب الله بود برایشان خیر، این بهتر بود، این برایشان بهتر بود. لو کانوا یعلمون، کاش میدانستن. بعضی این لو را شرطیه میگن، لو کانوا اگر میدانستن نمیکردن این کار را، یا کاش میدانستن. بالاخره یکی از عمده ترین، حالا برای بعضی سوال هست از مشرکین که خب اینا اهل کتابند، اینا ملاند، اینا عالمند، اینا دانشمند، ما امی، ما نادان، ناخان، اینا چرا ایمان نیاوردند؟ این دلایل عدم ایمانشون هست. الله می فرماید چون اینها در راه فساد خودشون را آلوده کردند،
اینها متاع دنیا را بر آخرت ترجیح دادند، اینا شرک و خرافات را بر تقوا و ایمان ترجیح دادند. بعد از این الله عزوجل مسلمانان را تذکر میده، تذکراتی که در این مسئله منافقین یهود سوء استفاده می کردند. منافقین بیشتر یهودی بودند. وقتی که در محضر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می نشستند برای تعلیم و برای آموزش، خب چرا متاثر نمی شدند؟ به دلیل همین تمسخرها. هر کسی که اهل تمسخر باشد در هر جلسه بشیند، حتی در جلسه رسول الله بشیند، او محرومه. هر کسی اهل تعصب و عناد باشد، هر وعظی را گوش کند، وعظ قرآن را گوش کند، از زبان و از حلقوم رسول الله گوش کند، هم محرومه. باید انسان با ادب باشد، تمسخر را، تعصب را، تکبر و تجبر را کنار بذارد. لذا اینها می آمدند و سعی می کردند متلکی بندازند. گاهی رسول الله صلی الله علیه وسلم مطلبی بیان می فرمودن و از مطلب می گذشتن، صحابه می گفتن راعنا. راعنا یعنی از مراعات است، یعنی یا رسول الله مراعات ما بفرما، نفهمیدیم چی فرمودید. منظور اینه که یک بار دیگه تکرار بکنید. گاهی استاد درس میده، شاگرد میگه استاد میشه یک بار دیگه تکرار کنی همین مطلب را. راعنا به این معنا بود. اما از این واژه و از این کلمه اونها سوء استفاده میکردند. حالا چه سوء استفاده؟ اقوال مختلفی علی تفسیر نوشتن. بعضی میگن راع در زبان خود اونها، نه در زبان عربی، به معنی نادان بود، به معنی بلا نسبت احمق بود. راعینا یعنی نادان ما. اونا اینو میگفتند و یک عرض کنم که پوزخندی هم میکردند، هم دیگه نگاه میکردند. صحابه و رسول الله متوجه نمی شدند، ولی الله عزوجل تذکر داد که شما دوباره نگویید تا برای اونها سوء استفاده نشه. بعضی میگن نه، راعینا همین کسره عین را مقدار میکشیدند که اماله میکردن به اصطلاحی درست میشه راعینا به معنی چوپان. راعی به معنی چی میشه؟ چوپان میشه، به همون زبان عربی میشه. علی ای حال همین قدر میفهمیم که اونها از این واژه سوء استفاده میکردن. الله عزوجل در این فرمان فرمود که شما کلمه ای که باعث سوء استفاده برای دیگران باشه اون کلمه را استفاده نکنید. الان هم ما همیشه در کلمات خودمون، در واژه های خودمون نسبت به قرآن، نسبت به مقدسات، نسبت به مسائل دینی، از اون کلماتی که بعضی سوء استفاده میکنند نباید اونها را ما بکار ببریم. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا. ای مؤمنان شما نگویید راعنا، چی بگویید؟ و قولوا انظرنا، شما انظرنا بیم، ما را ببین یا رسول الله، ما را ملاحظه بفرما. و از همون ابتدا کاری بکنید که بشنوید، نیازی به تکرار نباشد. واسمعوا، خوب گوش کنید. لذا این کفاری که سوء استفاده می کنند و کفر می کنند از همین کلمات، توهین به رسول الله، توهین به رسول الله کفره. وللکافرین عذاب علیم، برای چنین کافران عذاب دردناک است. خب حالا این دلیلش چیه؟ چرا اینها اینقدر عرض کنم که عقده‌ای بودند؟ الله تعالی علت اصلی را بیان می فرماید که اینها حسودند. اینها حسودند، اینها نمیخواند که رحمتی از سوی خداوند بر شما نازل بشه. اینها نمیخواند که حلقه قرآن بشه، افاده و استفاده بشه، تعلیم و تعلم بشه، یادگیری بشه، عمل بشه، پیشرفت بشه، رونق بشه. لذا به هر صورت اینها میخوان خلل ایجاد کنند، اینها میخوان اشکال ایجاد کنند. اینها حسودند و یهودی ها از همون ابتدا بغیم بینهم، حسادت باعث شد که این همه بدبختی به بار بیاورند. الله می فرماید ما یود الذین کفروا
من اهل الكتاب ولا المشرکین. دوست ندارند آنهایی که کفر کردند. من اهل الكتاب من بیانیه هست، بیان الذین کفروا هست، یعنی کفار کی هستند؟ من اهل الكتاب ولا المشرکین، یعنی اهل کتاب و مشرکین، یا خواه اهل کتاب یا مشرکین. دوست ندارن ان ینزل علیکم من خیر من ربکم، اینکه نازل بشه بر شما هیچ نوع خیری از جانب ربتان. اونا که دوست ندارن ولی خدا به دل اونها نمیکنه. الله عزوجل وقتی که به بنده از بندگان خودش یا جمعی از مجموعه بندگان خودش اراده رحمت کند، اراده خیر بکند، دشمنانشون هر کاری بکنن نمیتونن جلوش را بگیرن. لذا الله میفرما اونها شب روز در این فکرند، ولی این فکرشون خام است، خیال هست، به جایی نمیرسن. والله یختص برحمته من یشاء، الله اختصاص میده به رحمت خودش هر کسی را که بخواهد. منظور از رحمت وحی هست، نبوت است، هر کسی را خدا بخواد. والله ذو الفضل العظیم، الله تعالی دارای فضل عظیم هست هر طور که بخواد. لذا این وحی را خدا بر پیامبرش میفرسته، اونها بخواند یا نخواند، دوست داشته باشه یا نباشه، بترکند از غیظ، منفجر بشن، خدا نازل میکنه. ما ننسخ من آیت، این شبهه دیگری از شبهات یهود است. الله تعالی میفرماید این درباره نسخ است. ببینید نسخ، قبل از اینکه این آیه را ترجمه بکنم نسخ را مقداری توضیح بدم. نسخ بر دو نوع هست، یکی نسخ الشریعه، یکی نسخ الاحکام. نسخ الشریعه اینه که یک شریعتی کلا منسوخ بشه، شریعت دیگری بجاش بیاد. پیغمبری در یک زمانی با کتابی، با احکامی، با دستوراتی نازل شده، مردم را به سوی حق راهنمایی کرده، اما بعد از زمان او، سالها بعد، یه پیغمبری دیگه میاد، این پیغمبر اون شریعت را کلا منسوخ میکنه و یک شریعت جدیدی میاره. این هم ممکن است، نسخ به این معنا. ما معتقدیم قبلا موسی صاحب شریعت و تورات بود، عیسی صاحب شریعت و انجیل بود. قرآن که وقتی که آمد، محمد صلی الله علیه وسلم آمد، اونها دیگه منسوخ شدند. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید اگر اونها بودند، خودشون، خود موسی و عیسی، چاره به جز ایمان به من نداشتند. ما معتقدیم، در احادیث صحیح هم داریم، وقتی که عیسی مسیح علیه السلام نزول میفرماید قرب قیامت، او بر شریعت رسول الله عمل میکند، پشت امامی که بر شریعت رسول الله است اقتدا میکند ابتداءً. پس این نسخ شریعت است. این را یهود قبول نداره، یهود این را قبول نداره و بر این ایراد میگیره، میگه یعنی چه؟ علیاذ بالله خدا پشیمان شده، اون پیغمبر را فرستاده، اون شریعت را فرستاده، حالا میگه نه او دیگه تمام، تاریخ مصرفش تمام شد، اینو بگیرید. اون میگه خدا هیچ وقت پشیمان نمیشه، در حالی که یهود غافل از این است که خودشون از یک طرف قائل به نسخ هستند، چون یهود میگن وقتی که دین موسی آمد تمام ملل گذشته چیه؟ شریعتشون منسوخه. درباره ناسخ بودن شریعت خودشون قبول دارند، ناسخ بودن شریعت خودشون را، اما منسوخ بودن را قبول ندارند. پس نسخ را به عنوان ناسخ بودن دین خودشون قبول دارن، به عنوان منسوخ بودن قبول ندارن. گویا درباره نسخ اونا دوچار سردرگمی هستند. خب وقتی که نسخی نیست، شرایع گذشته هم منسوخ نشدن، چرا دین شما آمد؟ چرا تورات نازل شد؟ چرا موسی فرستاده شد؟ لذا این نسخ در شریعت است. یهود این را اعتراض میکردند، به همین خاطر عیسی و انجیل را هم قبول نداشتند
و به همین خاطر البته بحثی هست، اختلافی هست که آیا انجیل ناسخ تورات بود؟ عیسی ناسخ دین موسی هست یا نه؟ اینا دو تا دین مستقل هستند. بسیاری معتقدن ناسخ هست، چون عیسی میگه من بعضی از اون چیزهایی که برای شما حرام بودند حلال میکنم، و احل ما حرم علیکم. و بعضی میگن نه، بالاخره بر همین اساس که ناسخ هست دین عیسی را هم قبول ندارند، شریعت عیسی را هم قبول ندارند، در حالی که عیسی از بنی اسرائیل بود. بقیه انبیاء بنی اسرائیل همه نبی بودند، اونها را چرا قبول داشتند؟ چون همه تابع تورات بودند. عیسی رسول بود، کتاب مستقلی آورد، به این خاطر قبولش نداشتند. و دین محمد صلی الله علیه وسلم را و اسلام را هم قبول نکردند و قرآن را به همین خاطر میگفتن یعنی چی؟ یک دینی هست، یک کتابی هست، پیغمبری گذشته، همون باید باشه. معتقد بودند دین برای همه انسان ها در تمام دنیا باید دین یهودی باشد، در حالی که دین یهودی برای قومی هست. موسی میگفت یا قوم یا بنی اسرائیل، عیسی میگفت یا بنی اسرائیل انی رسول الله الیکم. این عرض کنم که عقیده یهود هست درباره چی؟ نسخ در شرائع. نوع دوم نسخ در احکام. نسخ در احکام این هست که یک حکمی که خدا نازل میفرماید بعدا شرایط ایجاب میکند که اون حکم بدل بشه، جابجا بشه، یک حکم جدیدی به جاش بیاد. بنابر حکمتی وقتی که مدینه طیبه آمدن، مثلا جلوتر میاد به رسول الله صلی الله علیه وسلم دستور داده شد که به سمت بیت المقدس نماز بخوانی. قبلا بیت الله میخواندند در مکه، اینجا به سمت بیت المقدس، اون منسوخ شد تا 17 ماه. بعد دوباره فرمود به سمت بیت الله. الان حکمتش چیه؟ حکمت ها رو میخوانیم. خب اونا میگفتن یعنی چه؟ یک روز یک احکام، یک روز یک دستور. این نسخ احکام است. اینجا هم یهود اعتراض میگرفتند، هم مشرکین ایراد میگرفتند که این چه دینی هست که هر روز یک حکم جدیدی، گویا از اون حکم سابق پشیمان میشند، یک حکم جدیدی نازل میکنند. الله عزوجل اینجا پاسخ میده. آیه را میخوانیم، ترجمه میکنیم، اما خلاصه خدمت شما عرض بکنم که نسخ و منسوخ بودن یه امر طبیعی هست، یه امر لازمی هست برای تکمیل، برای تکامل شریعت، برای تربیت افرادی که در اون شریعت هستند چاره ای نیست. بسیاری از احکام هستند که یهو اونها اجرایشون چی میشه؟ مشکل میشه. کم کم تدریجاً هر مرحله تربیتی همین میخواد. در تمام تربیتگاه ها شما ببینید افرادی که تحت تربیت هستن پله پله همین مباحث درسی خود شما، مباحث صرف شما میخوانید، مباحث نحو میخوانید، سال اول میخوانید، سال دوم میخوانید، سال سوم، چهارم، پنجم، ولی هر سالی یه پله بالاتر. امسال فقط مسائل را میخوانید، سال دیگه مذاهب را میخوانید، سال دیگه دلائل را میخوانید، همینطور پله پله میروید. اگر همون سال اولی که شما میخواد فقه شروع کنید به شما هدایه را با اون سنگینی نمیتونی یاد بگیرید. در نحو شما به شما شرح جامی بدن چیزی یاد نمیگیرید. پس برای هر مرحله تعلیم، تربیت، تدریج و پله پله چی هست؟ لازم هست. مثال دیگری علما ذکر کردند. یه مریض هست، این مریض میره پیش دکتر خوب و حاذقی که باید این مریض را مداوا بکند. به این مریض دارو میده، میگه این داروها را تا 2 هفته بخور، بیشتر نخوری. بعد از 2 هفته اینها را حذف کن، این داروها را بخور. یه داروی ضعیفتری بهش میده یا یه داروی قویتری بهش میده. خب چون بدن
با این فرمولی که اون آقا دکتر خونده کم کم چی میشه؟ سالم میشه، کم کم اصلاح میشه مزاج انسان. بنابراین هر کسی در کار خودش ماهر هست. الله عزوجل عالم الغیب هست. اینجا الله میفرماید که خدا بر هر چیز قادر است، خدا پادشاهی در دست او هست، همه چیز را میداند، اون عالم الغیب هست، او مصالح شما را بهتر میدوند. لذا یک آیه امروز نازل میفرماید، فردا دیگه این آیه منسوخ اصلا از ذهن شما ذهول میشه، پاک میشه. یک حکم امروز نازل میشه، فردا بالاخره یک پله باید بالاتر برید. ببینید با این مثالایی که خدمت شما عرض کردم، پس نسخ یک امر چی هست؟ یک امر لازمی هست برای تکمیل. در دولت ها ببینید، دولت هایی که تازه پایه‌گذاری و اساسگذاری می شوند و یک نظامی را میخوان تشکیل بدن، چه نظام دموکراسی، چه نظام اسلامی، چه نظام الحادی، هر نظامی احکام را، دستورالعمل ها را، بخشنامه ها را ماه به ماه، سال به سال بر اساس شرایط کشور خودشون چیکار میکنند؟ مجالس مقننه اونها، مجلس هایی که قانون گذاری میکنند، روز به روز یک بخشنامه، یک قانونی تصویب میکنه و الزام میکنه. بعد سال دیگه میبین مردم آمادگی دارن، مردم رشد کردن، اون قانون چی میشه؟ ملغا میشه، یه قانون دیگه میاد. بالاخره یک چیز معقول هست، یک چیز طبیعی هست، ولی هم یهود اعتراض میگرفتن و هم مشرکین. الله جواب میده ما ننسخ من آیت، آنچه که ما منسوخ میکنیم از هر آیه‌ای، او ننسها، منسوخ میکنیم فقط معنن، لفظا هست، او ننسها، این نسخ لفظی است، یا فراموش میداریم اون را، نأت بخیر منها، می آوریم بهتر از آن را، او مثلها، یا مثل آن را، به خاطر یک مصلحتی. لذا این طبیعیه. الم تعلم ان الله على كل شيء قدیر، آیا نمیدانی خدا بر هر چیز قادر است؟ خدا هر کاری میتونه انجام بده. آیا نمیدانی خداوند چه تصرفاتی داره؟ الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض، آیا نمیدانی همانا برای الله است پادشاهی آسمان و زمین؟ این را نمیدونی شما؟ کسی که مالک پادشاه و زمین هست، پادشاه مطلق هست، مالک آسمان و زمین هست، پادشاه مطلق است، هر چی که در ملک خودش انجام میده، کسی حق چرا گفتن نداره، ولی باوجود این حکمتش را هم چی بیان میکنه. و ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر، و نیست برای شما بجز الله هیچ یاوری و هیچ نصرت کننده، هیچ یار و مددگاری بجز الله نیست. شما به خدا و کتاب خدا و دین خدا پشت بدید، کجا میخواید برید؟ یاوری دارید؟ ندارید. چنانچه یهود پروا نکردند، پشت دادند، ایمان نیاوردند. ایمان نیاوردند، تارومار شدن یا نه؟ در سال دوم قینقا، بنو قینقا، در سال چهارم بنو نذیر، در سال پنجم بنو قریظه، در سال هفتم خیبر، هیچ که نماند، همه تارومار شدند، متلاشی شدند. خداوند داره اینجا میگه اگر دین من را رها کنید، ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر. ام تريدون ان تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. در برای شأن نزول این آیه چند چیز گفتند که مثل همون آیه گذشته یکی را نمیشه تعیین کرد. معلوم میشه یک سری سوالات بیجایی عنوان کردن. حالا این سوالات بیجا را بعضی از مسلمانان که این احتمالش ضعیف تره، یا بعضی از منافقان
یا بعضی از یهودیان و مشرکان. آیه عام هست، شامل همه سوالات پوچ و بیجا میشه. بعضی میگن که بعضی از کسانی که با پیغمبر بودند از مسلمانان، البته شیخ ما رحمه الله با این نظرش به شدت مخالف است که صحابه بیان چنین پیشنهادی بکنند، چون صحابه تعلیم یافتگان مکتب رسول الله بودند. اگر اینها مسلمان بودند حتما مسلمان ظاهری، اینا منافقین بودند. به پیغمبر گفتند که یا رسول الله مشرکین ذات انواطی دارن، برای ما هم ذات انواطی تعیین بکن. در بعضی از روایت ها میاد ذات انواط این یک سری درخت هایی بودند، درخت های بسیار بزرگی مثل درخت عرض کنم که ثمر، که سایه هم بسیار بزرگی داشتن، وقتی می رفتن سایش. مشرکین این نوع درخت ها را مقدس می دانستند. اسلحهشون را اونجا چی می کردند؟ آویزان می کردند، لباس های خودشون را، هر چی که داشتن و معتقد بوده این درخت برکت داره، نیکفالی می گرفتن، می گفتن در این جنگ پیروز میشیم. بعضی از مسلمان نماها در این روایت هست، بعضی خب میگن بعضی از مسلمان ها، بر اساس گفته شیخ لابد اونا مسلمان نما بودن، منافقین بودن. به پیغمبر گفتند که یا رسول الله شما برای ما مسلمانان هم یک ذات انواطی، یک چنین درختی تعیین کنید تا ما هم همیشه از اون برکت بگیریم. آن حضرت صلی الله علیه و سلم ناراحت شد و فرمود شما همون سوالهای یهودی ها را که از موسی کردن شما دارید برای ما از من میکنید؟ اونها به موسی چی گفتن وقتی که از دریا عبور کردند؟ قوم را دیدن که دارن گوساله را یا بتی را اعتکاف نشستن دور برش، گفتن یا موسی اجعل لنا الها کما لهم آلهه قال انکم قوم تجهلون ان هؤلاء متبر ما هم فيه و باطل ما كانوا يعملون. موسی گفتن شما با این خواستهتون واقعا جاهل هستی، این قوم هلاک میشه، این نابود میشه، این راه و روشی که داره باطل است پیش خدا. لذا رسول الله گفتن شما دارید همون نوع خواسته را دارید مطرح میکنی، یعنی چه؟ برای ما درختی باشد که برکت از او حاصل کنی. اینا با توحید در تضاد است. خب بعضی این را گفتند، بعضی میگوین نه، سائلین یهود بودند، علماء یهودی که روز خدمت رسول الله آمدند و مطرح کردند، گفتند که اگر شما راست میگویید کتاب خداست، این مثل کتاب موسی یک بار نازلش بکنید. تورات را خدا یک جا به موسی داد، شما اینا یک جا نازل کن، تکه تکه آیه نه، یک جا. الله عزوجل می فرماید که همین سوالات را از موسی کردن، اینا بهانه هستند، با این بهانه میخوان راه کفر را برگزینن، راه ایمان را. مگر بر موسی وقتی که کتاب نازل شد در آیه دیگه شما خواندید چقدر اینا ایمان آوردند، چقدر عمل کردند، چقدر راستگو بودند اونجا. بعضی میگویند که سوال کنندگان مشرکین بودند. مشرکین میگفتن خب چون مشرکین هم شما قبلا خواندید خواسته های مطرح کردن، گفتن که شما تغییر بده بعضی از آیات را، بد و بیراه خدایان ما نباشد. فکر میکردن رسول الله اختیاراتی دارد، لذا الله تعالی نازل فرمود. میشه که برای همه اینها آیات جامع هستند و وقتی که درباره واقع خاصی نازل شده دیگه منحصر به اون واقع نمیشه، مصداقش عام هست. الله می فرماید ام تريدون ان تسألوا رسولكم، یعنی ام تريدون، بعضی میگن به معنی همزه استفهام، یعنی اتريدون، آیا شما میخواید؟ بعضی میگن نه، بله اضراب از ما قبل هست که ما ننسخ، بحث نسخ آمد و بعد میفرمایند که اون مسئله و اون اعتراض و
اشکال شما در واقع مطرح نیست، بل تریدونه، بلکه شما با این خواسته ها و با این اعتراضات و شبهات میخواهید ان تسألوا رسولکم، اینکه از رسول خودتون سوالات بیجا کنید، کما سئل موسی من قبل، همان گونه که سوالات بیجا شد موسی قبل از این. و من یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل، هر کسی تبدیل بکند کفر به ایمان، یعنی اگر مراد منافقین هستند خب به ظاهر ایمان آوردند، اگر بخواید ایمان را به کفر تبدیل کنی. اگر مراد مشرکین هستند یا یهودی ها هستند، اون وقت مراد از تبدیل چی هست؟ ترجیح کفر است. هر کسی که ترجیح بده کفر بر ایمان فقط ضل سواء السبیل، با این بهانه ها همانا اون انسان گمراه شد از راه راست. حالا بعد از اینکه این همه شبهات یهود را شما خواندید، الله عزوجل مقصود یهود را از این شبهات بیان می‌فرماید. هدف چیه که یهودی ها این همه شبهات مطرح میکنند؟ چرا؟ الله می‌فرماید ود کثیر من اهل الكتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا. دوست دارم بسیاری از اهل کتاب، لو مصدریه هست یعنی رد کردن شما را، برگرداندن شما را، بعد از اینکه ایمان آوردید شما را برگردانه به چی؟ کفارن. این مفعول دوم یردونکم هست، مفعول اولش کم هست، دومش کفارن هست، حسدن مفعول لو است. اینا میخواد شما را به کفر برگردانه. چرا؟ لاجل ماذا؟ حسدن، به خاطر حسادت. این حسادتی که در درونشان هست، حسدا من عند انفسهم، که در درونشان هست، پیش خودشون هست. من بعد ما تبین لهم الحق، در حالی که این خودشون هم حق را میدانن، بعد از اینکه حق برای اونها چی شد؟ واضح شد. خب با این شبهات چیکار میکنند؟ با این شبهات میخواهند که شما را به کفر برگردانند. خب حالا سوال میشه، دقت بفرمایید، سوال میشه که اینها وقتی که اینقدر بدخواه ما هستند، وارد میکنن شبهات را، نباید با اینها بجنگیم؟ نباید تارومارشون بکنیم؟ نباید حمله بکنیم همین امشب؟ الله تعالی میفرماید که عجله نکنید، چون با یهود معاهده بسته شد، پیمان بسته. خدا میفرماید صبر کن که وقتش بیاد. وقتش کی آمد؟ سال دوم برای یهود بنو قینقاع، عرض کردم الان، سال چهارم برای بنو نذیر، سال پنجم برای بنو قریظه، سال هفتم برای اهل خیبر. وقتش میاد. لذا الله تعالی درباره این سوء نیت یهود میفرماید شما فعلا اقدام نکنید، فاعفوا واصفحوا، شما معاف کنید، درگذر بشید، حتی یأتی الله بامره، حتی که خدا بیاورد امر خودش را. امر جهاد، شما دستور بده با اونها بجنگید. اون در همون سنین متفاوت و واقعات متفاوت که زمینه جهاد با اونها چی میشه؟ فراهم میشه. اون وقت بیاید خدا شما را بر اونها پیروز میگرداند. ان الله علی کل شیء قدیر، همانا الله عزوجل بر هر چیزی قادر هست. خب پس صبر کنید وقتی که دستور در خدا. تا اون زمان چیکار بکنید؟ ربط را دارم عرض میکنم. تا اون زمان مشغول آمادگی بشید. بیان امر مصلح است. خدمت شما عرض کردم در این سوره هم امور مصلحه هست، هم امور انتظامیه. امور مصلحه به چی امور اطلاق میشه؟ به اون اموری که ما را برای انجام امور انتظامیه کمک میکنه، ممد هست، معاون هست، تقویت میکنه. لذا الله میفرماید که تا اون زمان تمرین کنید، تمرین جانی مالی. برای جهاد هم جان و مال باید صرف بشه.
فعلا جانت را برای سجده برای خدا صرف کن، مالت را برای پرداخت زکات صرف کن تا عادت کنی. نماز هم آمادگی برای جهاد است. در نماز همه اطاعت از یک امام و یک فرمانده هست. با قیام او قیام میکنی، با رکوع او رکوع میکنی، با سجده او هر حرکت او انجام میده، تخلف نمی کنی. پس در جهاد هم همینه. و همچنین زکات بذل مال هست. لذا الله می فرماید و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، شما نماز را برپا بدارید و زکات بدهید. و ما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله، آنچه که شما تقدیم میکنید برای خودتان از هر خیری، چه نماز چه زکات، میابی ثوابش را پیش خدا، اجرش را پیش خدا، گم نمیشه. چرا؟ ان الله بما تعملون بصیر. این علت است. همانا الله به آنچه که شما عمل میکنید بیناست. من خیر و شر، هم خیر را میبیند هم شر را، خوب را هم بد را. لذا شما چیکار کنید؟ فعلا این تمرینات را داشته باشید. عبادات انسان را اصلاح می کند، درون انسان را می سازد، هم درون را و هم برون را، هم ظاهر را هم باطن را. بنابراین به امور مصلحه بپردازید. خب پیش خدا اون چیزی که ما انجام بدیم می بینیم. چطور پیش خدا می بینیم؟ یهودی ها میگن بهشت مال ماست، مسیحیان میگن بهشت مال ماست. الله می فرماید از این حرفهای بیهودهشون متأثر نشید، اینها امانیشون هست. این حرفها یک سری آرزوهای پوچ و تخیلاتشان هستند. اینا چی هستند؟ تخیلات بی اساس اون هست. بگویند. خدا میگه من میگم بهشت مالکیه. وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى. وقالوا آنان گفتن. کی گفت؟ یهودی گفت برای یهودیان، مسیحی گفت برای مسیحیان. نه اینکه هر دو معتقد با، هر یک جداگانه، لفظ نشر مرتب. گفت یهودی و نصرانی داخل نمیشه بهشت را مگر کسی که یهودی باشد. این کی میگه یهودی؟ او نصارا این را کی میگه؟ این نیست. با هم دیگه خوب هستند، با هم دیگه هم بدند، بدترین دشمن با هم دیگه هستند، هم دیگه را هم نسبت به هم دیگه هم کفر دارند. تلک امانیهم، الله می فرماید این آرزوهای باطلشون هست. بعضی میگن شهواتهم الباطل التي تمنوها، این شهوات باطله که تمناش را دارن. اگر راست میگی بیا دلیل بیار. به چه دلیل تو باید بری بهشت؟ قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین. اگر شما راستگو هستید در این ادعا، برهانتون را بیارید، مدرکتون را بیارید. این چنین نیست. واقعیت چیه؟ بله من اسلم وجهه لله، هر کسی خودش را یعنی چهرهش را تسلیم خدا بکند، یعنی اسلام بیارد. اسلام یعنی همین، دل هم به خدا میدی، ظاهر هم به خدا میدی. در درون توحید هست، در ظاهر چی هست؟ سجده و رکوع و طواف برای خدا. اسلام اینه. معلوم میشه که این واژه اسلام بعدا میخوانیم از زمان رسول الله نیست. لقب سیدنا ابراهیم هم مسلم بوده، سیدنا یعقوب هم بوده. اونا میگویند که ابراهیم یهودی بود. الله بعدا میخوانیم میگه ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولكن کان حنیفا مسلما. یعقوب، حتی یعقوب یهودی نبود. به فرزندانش گفت فلا تموتن الا وانتم مسلمون. پس همه این انبیا در مسیر اسلام بودند. پس نجات در اسلام هست. بلا من اسلم وجهه لله. چرا؟ هر کسی که تسلیم بکند خودش را، ذاتش را، در ظاهر و باطن، در عقیده و عمل برای الله، اما نه ظاهری مثل منافقین، و هو محسن، در حالی که مخلص باشد، نه منافق، از درون
فله اجره عند ربه، برای او اجر و پاداشش نزد ربش هست. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، بر آنان هیچ خوفی نیست و آنان هم غم نمی کنند. علی مفارقت دنیا، بعضی گفتند وقتی که دنیا را ترک بکنن غمی نیست که آینده بسیار درخشانی دارند. دنیا هر چی داشتن اینا بی ارزشند در مقابل اون چی که در آینده دارند. در آیات گذشته خواندیم، آیه گذشته که یهودی ها می گفتند کسی وارد بهشت میشه که یهودی باشد یا نصرانی، و قالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى. این شبهه پیش میاد که حتما اونها با هم متحدند، اونها با هم در یک مسیرند، همدلند. الله عزوجل اینجا بیان میفرماید نه، با هم دیگه هم مشکل دارند، همدیگر را هم قبول ندارند. یهود میگه وقالت اليهود لیست النصارى على شيء، یهود میگه مسیحیان بر هیچ چی نیستن، بر هیچ چی نیستن، یعنی على شيء يعبأ به، على شيء يعتد به، بر دینی، مسلکی، مذهبی که ارزشش را داشته باشد، قابل توجه باشد، نیستند. و همین جمله را نصارا نسبت به یهود میگویند وقالت النصارى لیست اليهود علی شیء، در حالی که وهم یتلون الکتاب، هر یکی کتاب خودشون را میخوانند. کتاب دستخوش تحریف شده که بر علیه هم دیگر نظر دارند. و جالب اینجاست که اون گروه سوم، گروه امی، بی سواد، جاهل، مشرکین مکه، اونا مثل همونا میگند كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، همچنین میگویند کسانی که نمیدانند، اینها لقبشون هست لا يعلمون، الذين لا يعلمون هم مشركو العرب في قول الجمهور. اونها هم میگویند مثل قول، مثل سخن اونها. مثل سخن اونها در چی؟ در همین نفی دیگران بلا دلیل. مثل قولهم یعنی چی؟ در نفی دیگران میگویند لیسوا علی شیء بدون دلیل، میگن ما بر حقیم، ما درست میگیم، ما صحیح هستیم. الله تعالی در پایان این مقوله هر سه گروه، ببینید این سه گروه چرا بقیه نامی ازشون نیست؟ چون انبیایی که پیروانشون باقی مانده بودند و هنوز هم هستند و ادعا داشتند، همین سه پیغمبر، پیغمبران حضرت موسی که پیروانشان یهودی بودند، حضرت عیسی که پیروانشان مسیحی بودند، و حضرت ابراهیم که مشرکین خودشون را پیروان اونهم ایشون میگفتند. لذا به این خاطر ذکر از بقیه نیست، ولی خب اگر در آینده کسانی دیگه باشند اونها هم جز لا یعلمون هستند. هر کسی بلا دلیل بگه این مسلمان درست نیست، فلانی درست نیست، او بر اساس استدلال نمیگه، بلا دلیل است. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قوله. حالا الله عز وجل اصلش را بیان میفهمه که حقیقت چیه. حقیقت اینه که روز قیامت فیصله عملی میشه. خداوند مشخص میکنه چه کسی بر حق بود، چه کسی بر مسیر ناحق بود. خب در قیامت که ما شک نداریم، یهود هم شک نداره که فیصله میشه، اما در دنیا نباید مشخص بشه. در دنیا با دلایل، با حجت، با مدرک در دنیا اثبات شده.
قبلا بنده توضیح دادم یک بار که ببینید هر چی که از سوی خدای عزوجل هست بقیه بخشی را قبول داره، ما همه را قبول داریم. دلیل حقانیت ما اینه که موسی را و انبیاء بنی اسرائیل را و آنچه که بر اونها نازل شده از سوی الله قبول داریم، عیسی را، انجیل را قبول داریم، محمد صلی الله علیه وسلم و قرآن را هم قبول داریم، اما اونها نه. پس ما هیچ تعصبی نداریم، اونها عناد دارند، اونها گرفتار تعصب قومی هستند. ما موسی را کلیم الله میدانیم، عیسی را روح الله میدانیم، انجیل را کتاب مقدس، تورات را کذا، هر چی که از جانب الله است و کتاب ما با کتاب اونها هم هماهنگ هست، مصدق لما معهم هست. بالاخره اگر کسی عاقل باشد، درکی فهمی داشته باشد، میدوند در دنیا که با دلائل مشخصه حق کدوم هست، در آخرت که مشخص میشه. فالله یحکم بینهم یوم القیامه، الله فیصله میکند، عملا فیصله میفرماید در بیان آنها در روز قیامت، فیصله میفرماید فیما کانوا فیه یختلفون، در آنچه که آنها در آن اختلاف داشتند الله تعالی فیصله به حق میکند. و من اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه و سعی فی خرابها. در این آیه شریفه الله عز وجل سرزنش می فرماید، توبیخ می کند گروهی از همین اهل باطل را، اینهایی که در مسیر باطل هستند، خودشون هم طاعت و عبادت نمی کنند، دیگران را هم نمی گذارند، از مساجد الله باز می دارند. حالا درباره شأن نزول این آیه هم روایت متفاوتی هست، ولی ما اصل زیبایی که داریم بیان میکنیم، اون اصل زیبا هر جا هست. اون اینه که هر کسی که این شرایط را داشته در گذشته و دارد در حال حاضر، شامل اون میشه، چه یهودی باشه، چه مسیحی باشه، چه مشرک باشه، چه مسلمان نما باشه. اصل اینه، عرض کنم که خصوص و سبب، یعنی این آیه سبب خاصی دارد، درباره فلان جریان نازل شد، این آیه را متقید به همون جریان نمی کند. آیه مفهومش چی هست؟ عام هست. اینجا خدای تعالی سرزنش فرموده هر آن کسانی را که از مساجد خدا باز می دارند، نمی گذارند بندگان خدا در مساجد خدا عبادت کنند، خدا را یاد کنند، تلاوت کنند، تعلیم داشته باشند. فرق نمی کنی یهودی باشی یا غیر یهودی. حالا بعضی میگویند که این آیه، من اشاره به بعضی اون شأن نزول ها میکنم، بعضی میگویند این آیه درباره مسیحیان است که وقتی که اونها بر بیت المقدس مسلط شدند، یهودیان را برای عبادت نمیگذاشتند. همین که قالت النصارى لیست الیهود علی شیء. مسیحیان وقتی که مسلط شدند، یهودیان را برای عبادت نگذاشتند. بعضی میگه درباره اونهاست، بعضی میگه درباره مشرکین است که مسلمانان را در سال ششم، در سال حدیبیه که میخواستند بروند خانه خدا، مسجد الحرام، احرام بسته بودند، طواف کنند، نماز بخوانند، خدا را یاد کنند، نگذاشتند. میدونسته اینا برای جنگ نیامدند ولی نگذاشتند. واقعا بعضی از اقوام هستند چنان خبیث النفس که میدونه این طرف اینجا هیچ هدفی دیگه نداره، هدفش فقط عبادت است، هدفش راز و نیاز با خداست، نیایش هست، یاد خداست، ولی باز هم جلو میگیرد نمیگذارد. در بسیاری از کشورها بعضی از حکام مساجد را یا تعطیل کردند یا برای مساجد عرض کنم که
یک سری فیلترهای گذاشتن، مثلا میگن جوان نباید بیاد، فقط کسانی میتونن بیان تو مسجد که پیر باشند، از جوانان احساس خطر میکنند. خیلی جا هستن میگه نه همه مردم جمع میشن یه جا تجمع میکنه، این نباید باشه، لذا برای نماز نمیگذارن، در حالی که نماز مخل امنیت نیست. نماز امنیت به بار می آورد، نماز انسانها را اصلاح می کند، نماز در وجود انسانها تقوا و خدا ترسی پیدا می کند، نماز به صراط مستقیم هدایت می کند، نماز سراپا خشوع و خضوع و تواضع و بندگی خداست. لذا چقدر اینها منحرفن که نماز را برای خودشون مزاحم می دونند. لذا الله تعالی همه را میگه، بنده مثال عرض کردم از قدیم و جدید، از این گروه و اون گروه، چون اینا تو کتاب ها هست، بعضی میگه مراد مسیحیه، بعضی میگه مراد مشرکینه. بالاخره دستور خدا و فرمان خدا عام هست. ما به همین خاطر حضرت شاه ولی الله رحمه الله میفرماید خیلی جهال نیازی نیست شما شأن نزول بیان کنید. شأن نزول فهم انسان را قاصر می کند، فهم انسان منحصر میشه به همون جریان، فکر میکنه منظور همون مشرک مکه هست که نگذاشتم دیگه امروز مصداق ندارد. نه، این آیه را تعمیم بده، به معنی عام کن، هر کسی جلوگیری بکند از طاعت و عبادت او ظالم ترین انسان است. و من اظلم، قرآن میگه و من اظلم، چه کسی ظالم تر ممن منع مساجد الله، از اون انسانی که من میکند و باز میدارد از مساجد خدا. از چی باز میدارد؟ که تو مساجد خدا بیان جلسه سیاسی بگیرند؟ نه، ان یذکر مساجد الله مبدل منه است، ان یذکر بدل هست. از این باز میدارند که یاد بشه در آن اسم خدا فقط. بعضی مفسرین نوشتن فی اسمه خاصتا، فقط نام خدا. یعنی اینها هراس دارند، اینها پریشانند، ناراحتند از توحید. چرا؟ چون توحید یه چیزی هست که در فطرت هر انسانی هست. توحید یک چیزی هست که در فطرت هر انسانی هست. وقتی که انسانها بیایند و ببینند که اینها خورشید و ماه را سجده نمی کنند، انسان و جن را عبادت نمی کنند، اینها فقط جلو یک خدا خم میشند و کرنش می کنند، این بالاخره در فطرت اونهاست. این باعث چی میشه؟ باعث هدایت اونها میشه. از این بیم دارند ان یذکر فی اسمه، از این ناراحتن که نام خدا خاصتا ذکر میشه. و سعی فی خرابها، و سعی میکند در خرابی و مساجد خدا. خرابی ظاهری و باطنی بنویسید. خرابی چه ظاهری باشد چه باطنی. خرابی ظاهری اینه که با لودر مثل هندوها که مسجد بابری را چکار کردند؟ از بین بردن. خرابی ظاهری اینه. خرابی باطنی اینه که مساجد را نگذارند، محدودیت ایجاد کنند، در مساجد فسادهای دیگه و کارهای دیگه و برنامه‌های دیگه بذارند که اهل ایمان، اهل طاعت و بندگی نتوانند بیایند. لذا الله میفرماید از این انسانها کی ظالم تره؟ اینها در پیش الله عزوجل به شهادت قرآن مجید ستمگرترین انسانها هستند، ظالم ترین انسانها هستند. و الله تعالی میفرماید اینا خودشون اجازه ندارند که وارد مسجد بشن، مگر اگر با ترس و لرز و دزدکی بیاد، قاچاقی بیاد، اینا را اجازه ندید. چنانچه بعداً برای مشرکین اجازه داده نشد. مشرکینی که در سال 6 مسلمانان را بازداشتند و نگذاشتند، بعد از فتح مکه اعلان شد یا ایها الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. لذا الله می فرماید اولئک ما کان لهم ان يدخلوها الا خائفین.
این افراد، این گروه نیست برای آنها اینکه داخل بشوند آن مسجد را الا خائفین، مگر در حالت خوف، خائفین من عذاب الله، باید بترسن که خدا همونجا عذابشون نده. و نتیجه دنیوی و اخروی این انسانها را بیان می فرماید. لهم فی الدنیا خزی ولهم فی الآخرة عذاب عظیم، برای این افراد در دنیا ذلت و خواری هست و برای اینها در آخرت عذاب عظیم هست. در آخرت عذاب بسیار بزرگی برای این مانعین از عبادت الله عزوجل هست. ولله المشرق والمغرب، اگر برای مسجد نگذارند، مشرق و مغرب تمام مال خداست. حالا اگر با ما قبل ربطش بدیم، این معنا میشه که اگر تو مسجد نشد، تمام زمین مال خداست، تمام ملک خدای ماست. مشرق باشه یا مغرب، فقط مشرق و مغرب نیست، شمال و جنوب هم هست، ولی گاهی دو جهت را ذکر میکنن، مراد چیه؟ تمام جهات، یعنی تمام زمین مال الله است. هر جا که باشید به سوی خدا متوجه بشید، نماز بخونید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود جعلت لی الارض مسجدا، زمین برای من تمام به عنوان مسجد قرار داده شده. این ویژگی پیامبر عظیم الشأن ما هست. بقیه انبیا باید در عبادت خانه، در جاهای مخصوص عبادت می کردند، اما مسلمانان این خصوصیت و این ویژگی را دارند، هر جا میتونند عبادت کنند. و بعضی این را ربط میدن به قبله، چون بحث قبله میاد در آیات بعد. یکی از عمده ترین اعتراضاتی که یهود به گمان خودش دلش خوش بود و میگرفت و همچنین مشرکین، اینه که اینا روز یک قبله میخوانند. الله تعالی اینجا جواب میده که مشرق و مغرب مال الله است، به هر سمتی بخونی الله به همون سمت هست. مهم اینه که دستور خدا را فرمان ببر. خدا میگه که مشرق به طرف مشرق بخوان، خدا میگه مغرب به طرف مغرب بخوان، چون قبلا دستور بود به طرف مشرق بیت المقدس مشرق بود، بعدم به طرف بیت الله. هر جهت مال خداست، مگر بقیه جهت ها کسی دیگه هست؟ مهم اینه که یک مسلمان، یک مؤمن تابع فرمان پروردگار باشه. ولله المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه الله، هر سمتی شما برگردانید چهره خودتون را، آنجاست ذات الله، یعنی الله عزوجل محیط هست. الله مخصوص مکان خاص نیست، الله تعالی را در هر جهتی میتونید داشته باشید. ببینید به این معنا نیست که خدا از نظر مکانی در اون جهت است، این جهت کردید، این جهت. الله عزوجل از مکان و زمان پاکه. من این مطلب را قبلا خدمت شما عرض کردم، خدا کنه بفهمید. ما معتقدیم که الله تعالی متمکن در مکان خاصی نیست. چرا؟ چون مکان را الله خلق کرده، زمان را هم الله خلق کرده. لذا الله عزوجل اگر بگیم الان در فلان مکان هست، قبل از پیدا کردن اون مکان کجا بود؟ باز اشکال دیگه لازم میاد که خدای تعالی در چیزی قرار دارد و العیاذ بالله نیاز به مکانی داره که خودش او را ساخته. ما انسان ها اینطور هستیم، یک اتاقی درست میکنیم، خودمان تو اون زندگی میکنیم. همه الله از این پاک است. الله عزوجل از مکان پاک، مکان مخلوق خداست. لذا فثم وجه الله یعنی اینه که شما توجهتون به هر سمتی باشد و فرمان خدا اونجا باشد، شما درست عمل کردید. خدا میگه به این سمت نماز بخوان. ان الله واسع علیم، خداوند در برگیرنده همه اماکن هست و خدا همه چیز را میداند.
لذا الله عزوجل قابل قیاس با مخلوق نیست. و مسیحیان و یهودیان و مشرکان که دچار گمراهی شدند، گرفتار گمراهی شدند، به دلیل این بود که خدای عزوجل را به مخلوق نسبت میدادند، به مخلوق تشبیه میدادند. میگفتند همانطور که یک مخلوق فرزند داره، دوست دارد، اولاد داشته باشه، یک پادشاه ولی عهد داره، شاهزاده داره، خدای عزوجل هم فرزند داره. یک کسانی را به عنوان فرزند خودش انتخاب کرده. مسیحیان میگفتند عیسی مسیح را، یهودیان میگفتند عزیر را، مشرکین میگفتند دختران خدا را. خیلی از اهل خرافات میگویند که خداوند اولیاء را به عنوان نایبان خودش گرفته و امور را به اونها سپرده. اونها هم شبیه همین میگفتند. اتخذه میدونه اتخاذ به معنی انتخاب کردن است، به معنی برگزیدن است. یعنی خدا این پاکان را به عنوان فرزند برگزیده. و قالوا اتخذ الله ولدا، می گفتن خدا انتخاب کرده نائبی برای خود، فرزندی برای خود که کارهایش را بکند. سبحانه، اون ذات پاک است. ببینید فرزند داشتن دلیل احتیاجه. کسی میتونه فرزندی داشته باشه که بالاخره محتاج باشه، الان نیاز داره در زندگی خودش با کسی انس و محبت داشته باشه، فرزندی باشد، همیشه با اون مشغول بشه، به تربیتش بپردازه، او را ببوسد، ببوید و همیشه زندگی ما انسان ها، زیبایی و رونق زندگی ما و بهار زندگی ما با داشتن اولاد است. اولاد داریم گویا یک نعمتی داریم، نداریم غمگینیم، نیاز داریم، هی دست به اینجا اونجا میزنیم، این دکتر، اون ملا، اون دعانویس. اما الله عزوجل این دلیل احتیاجه. بعد همین فرزند در حیات خود انسان تمام کارها را انجام میده. پدر هنوز پیر نشده، ضعیف نشده، ولی خب فرزندان بزرگ شدن، پدر راحت گرفته نشسته پشت میز تماشا میکنه، تمام کارها را فرزندان انجام میدن، چه کارهای تجاری باشه، چه دامداری باشه، چه باغداری باشه، چه کشاورزی باشه. پس این انسان نیاز داره به فرزند. و بعد وقتی که پیر بشه این فرزند عصای پیری هست. بالاخره یکی باشه دکتر ببره، یکی باشه تیمارداری بکنه، یکی باشه دارویی بخره، یکی باشه غذای تهیه بکنه. انسان بالاخره انسان را الله تعالی طوری آفریده نیاز هست. اما خدای عزوجل این اشکالات را ندارد. الله تعالی قدرت خودش را بیان میفرماید، تصرفات خودش را از ازل بوده و تا ابد خواهد ماند. پس چی نیازی به فرزند است؟ بل له ما فی السماوات والارض، بلکه فقط و فقط برای الله است تمام آنچه که در آسمان ها و زمین است. کل له قانتون، همه و همه برای او تابع هستند، محکومند. هر حکمی که او صادر میکنه، هر چی که او میگه همون میشه. آبادی میگه آبادی میشه، قحطی میگه قحطی میشه، زلزله میگه زلزله میشه، شادابی میگه شادابی میشه. بدیع السماوات والارض، اون ذاتی است که از ابتدا آفریننده آسمان ها و زمین است. بدیع به این معنی که آفریده بدون الگو، بدون نمونه قبل. بدیع اون آفریدگاری را میگن که چیزی را درست میکنه که قبلا نبوده، قبلا زمین و آسمان نبوده، از ابتدا الله آغاز کرده. و لذا معلوم میشه که الله تعالی خیلی قدرت داره. علیاذ بالله یک زمین و آسمان دیگری نبوده که از او الگو برداری بکنه، از او بسازه. و چطور خلق میکنه، چقدر مهندس هستند، چقدر کارگر، چه مخلوقاتی به کار برده میشه. نه هیچی نیست، اینقدر قدرت داره که و اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون.
هرگاه حکم بفرماید برای امری، فیصله بفرماید برای امری که یک امری وجود بیاد یا یک امری معدوم بشه، این چیز بشه یا این چیز نشه، او فقط کن میگه. لفظ کن هم لفظش لازم نیست که حتما تلفظ بشه، یعنی الله اراده میکنه که بشه. فیکون، این فای چی هست؟ تعقیبی است، یعنی فوراً بعد از اون اراده کن چی میشه؟ میشه. پس الله عزوجل این گونه هست. این ذات با این مواصفات، با این قدرت نیاز به اولاد داره؟ خیر. الله تعالی همیشه مفاسد اینها را ذکر میکنه. یهود، نصارا، مشرکین، فرق باطل. یکی دیگر از مسائلشون اینه که خب اگر ایشون پیامبر خداست، خداوند چرا به ما مستقیما نمیگه یا روبرو قرار بگیره؟ حالا بعضی میگن یهودی ها گفتن چون قبلا مشرکین در مکه گفته بودن، سوره مدنی هست. بعضی میگن اشاره به همون رسم جاهلیت مشرکین هست، اونا گفتن. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله، گفتن آنهایی که نمیدانستن، یعنی این گفتهشون از روی جهل است. هر کسی امروز هم بگه نمیدونه، جاهله، این علت گفتن است. لا یعلمون. لولا یکلمون الله، چرا الله با ما کلام نمی کند؟ او تأتینا آیه، یا چرا برای ما اون نشانی و اون آیه که ما می خواهیم. ببینید مشرکین آیه خاصی خواستند. آیات را شما خواندید. او یکون لک بیت من زخرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأ. امثال اینها. لولا انزل اليه الملائكه وقال الذين لا يرجون لقانا لولا نزل علينا الملائكه او نرى ربنا. 7 خواسته هستن که در سوره فرقان میخوانید. اون خواسته ها اشاره به اون خواسته ها هست. الله عزوجل میفرماید در زمانهای گذشته جهلا، مشرکان به پیامبرانشون شبیه همینها گفتن. در واقع دلها با هم دیگه مشابهت داره. از نظر چی؟ از نظر عناد، از نظر جدال بالباطل، از نظر مبارزه کردن با پیامبر. كذلك قال الذين من قبلهم، این گونه گفتن کسانی که قبل از اینها بودن. مثل قولهم، مثل قول همینها. تشابهت قلوبهم، دلهای اونها چیه؟ در کجفهمی مثل هم است، مشابه است. این آیه مثل اون آیه است که شما در سوره زاریات خواندید. اتواصوا به، همدیگر را وصیت کردن گویا. اونا مثل هرچی اونا گفته اینا میگه. حالا هر جوری که دل اونها بود دل اینها هم همون. الله میفهمه اینا آیه میخواند، فلان آیه میخواند، آیه میخواد که تو مکه چشمه باشد فواره بزنه، آیه میخواد که پیغمبر خانه از طلا داشته باشه. الله تعالی میفرماید این آیه به جای خود ما چندین آیات روشن و واضح بیان کردیم. قد بینا الآیات، یک آیه نه، ما آیات روشن کردیم و توضیح دادیم. لقوم یوقنون، اما از اون آیات کی بهره گرفت؟ مستفیدین من الآیات، برای قومی که اونها یقین داشته باشند، برای قومی که اونها از آیات استفاده کنند. لذا اینها که از آیات بهره نمیگیرند، این آیه را که خودشون میخواهند الله نمیفرسته. حالا شما شاید سوال کنید که چرا آیاتی که مقترحه اونهاست، مطلوبه اونهاست، خواسته اونهاست، چرا این آیات را خدا نمیفرسته؟ به دلیل اینکه خداوند مقدر نکرده بود مشرکین مکه
در یک عذاب عمومی نابود بشند. خدای تعالی این امت را امت آخر الزمان گذاشته. اون نوع عذابهایی که برای امتهای گذشته آمد که همه استیصال شدن، از ریشه زده شدن، خدا مقدر نکرده بود. و ما در قرآن میخوانیم خداوند حتی به مسیحیان گفت، به قوم صالح هم گفت که آیه میخوانید اگر ایمان آوردید که فبها، اون آیه مطلوبه شما را، اگر ایمان نیاوردید چنان عذابی به شما بدم که هیچ یک از عالمین را عذاب ندادم. لأعذبنه عذابا لا اعذب احدا من العالمین. خب خدا نخواست که قریشی ها را چنین عذابی بده. چرا؟ چون در تقدیر الهی این بود خیلی از اینها ایمان می آورند. خیلی ایمان آوردند. بعضی ها قبل از فتح مکه ایمان آوردند، بعد از صلح حدیبیه خدمت شما در اول سوره فتح عرض کردم، تمام اقوام، قبائل، و رأیت الناس يدخلون فی دین الله افواجا. بعضی ها بعد از فتح مکه تک و توکی باقی ماند که یا کشته شدن یا گریختند و رفتن جاهای دیگه، که بعضی ها در سوره توبه داستانشون میاد. پس ایمان آوردن. خدا مقدر کرده بود، به این خاطر اون آیاتی که اونها میخواستند اون آیات فرستاده نمیشد، چون اون آیات در اون زمان در خامگی بودند. اگر اون آیات می آمد ناپختگی اونها باعث میشد انکار بکنند، عذاب عمومی میشد. اما بعدها وقتی که در مسائل مختلفی با رسول الله مواجه شدن، روبرو شدن، بعد از حدیبیه، بعد از اولا خندق آثار رحمت را دیدند و نصرت خدا را، بعد از حدیبیه دیدند شرایط اخلاقی صحابه را، بعد از فتح مکه دیدند همه جا نصرت خدا و دست خدا با اینها است. اینها همه آیاتند. این آیات باعث شد که ایمان بیاورند، نه اینکه از ترس ایمان آوردند. چنانچه بعضی میگن نه، خیلی ها نخواستن ایمان بیاورند، مثل عکرمه رضی الله تعالی عنه فرار کردند، رفتند میخواستن جای دیگه برن، اما وقتی در دریا دوچار مشکل شدن و دیدن که ناخداها فقط از خدا میخوان، گفتن این همون چیزی است که محمد میگه. از اونجا متوجه شد، خدا مقدر کرد اونجا ایمان را. گفت خدای اگر نجاتم بدی نظر میکنم برم به دستش بیعت بکنم. پس در آینده هم آیات زیادی خواهند دید و ایمان می آورند. خداوند برای خیلی از اینها ایمان را مقدر کرده بود. پس الله عزوجل به همین خاطر اون خواسته اونها را عملی نکرد. قد بینا الآیات، ما آیات زیادی روشن و واضح کردیم، لقوم یوقنون، برای قومی که این قوم یقین داشته باشه. انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. اینجا تسلی برای پیغمبر است. این نکته را خدمت شما عرض بکنم. شما از اشارات آیات زیادی این نکته را میفهمید انشاءالله. آیات زیادی که در آینده بخوانیم شما از اشاره آیات میفهمید. اینجا هم اشاره هست. گاهی مشرکین خواسته هایی را که مطرح می کردند و می گفتند اگر این خواسته عملی بشه، اگر این آیه نشون داده بشه ما ایمان می آوریم. رسول الله چون که خیلی بر ایمان اونها حریص بودند، بیمیل نبودند که بعضی آیات که میخوان نشون داده بشه. حتی صحابه، بعضی جا خطاب به صحابه هم دلشون میخواست. الله عزوجل در جواب میفرمودن که نه، این دیگه کار من است، من هرچه تشخیص بدم، من هرچه مصلحت بدانم. حتی ببینید تشخیص مؤمنین و تشخیص رسول مکرم صلی الله علیه وسلم ملاک نبود، تشخیص الله. به این خاطر ما میگیم مختار کل فقط الله است، اون ذاتی که همه اختیارات را داره. حتی رسول الله نیست. رسول الله خیلی جهان نمیدونه، دلش نمیخواد
یارانش اینجور شهید بشن، ولی خدا مصلحت های در نظر گرفته شهید میشن. رسول الله دلش میخواد، اینقدر تمنا داره، تلاش میکنه امو ایمان بیاره، نمیشه. بس مختار کل از همه این مسائل میدونیم، حتی پیامبران نیستند. این نوع ولایت ها را که ولایت مطلق باشه و اختیار مطلق باشه فقط و فقط خدا داره، کسی دیگه نداره. لذا این آیه تسلی هست برای پیغمبر. وقتی که اونها آیه خواستند، پیغمبر دلش میخواست که آیه باشه، خدا تعالی میگه ای پیغمبر من، ما شما را به عنوان صاحب معجزات و مختار معجزات نفرستادیم. ان ارسلناک بالحق، ما تو را فرستادیم به عنوان پیامبری بر حق، بشیرا و نذیرا. اینا فرایض تو است. کسانی که ایمان می آورند اونها را مژده بده، کسانی که ایمان نمی آورند اونها را بیم بده. بس بیشتر از این نه. الا هر کسی ایمان نیاورد تو ناراحت نباش، از تو فردا بازخواست نمیشه که چرا این به جهنم رفت، چرا ابو جهل ایمان نیاورد و جهنمی شد، چرا ابو لهب جهنمی شد. نه، ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم، شما از اصحاب جهیم بازخواست نمیشید، سوال نمیشید که چرا اونها ایمان نیاوردند. پس شما چی کار کن؟ شما کار خودت را انجام بده، بشیر و نذیر باش، تبلیغ کن، مژده بده، خوشخبری بده، بترسان، بیم بده اونهایی را که نمیپذیرند. یک مطلب دیگه هم اینجا خدمت شما عرض کنم. از هر آیه‌ای که شما نگاه کنید، از اشاره آیه تمام نکات توحیدی میبارد، ولی ما تدبر نمی کنیم در قرآن مجید. خیلی از افرادی که اهل خرافاتند، اهل استعانت و استمداد از غیر خدا هستند، برای کارهای بیهوده و کارهای خرافی خودشان، کارهای شرکی خودشان استدلال میگیرن از بعضی از معجزات پیامبران. پیامبر معجزه داشته، پیامبر با یک اشارهش ماه را دو نصف کرده، پیامبر با یک اشارهش درختان را راه می برده، پیامبر یک لیوان را بین عرض کنم 1400 نفر تقسیم می کرده. میگه ببین چه قدرتی، این قدرت خدایی هست. ما میگیم این قدرت خدایی نیست، این معجزه هست. البته اونی که از حدیث صحیح ثابت بشه و از آیه قرآن ثابت بشه، ما میگیم این معجزه هست. معجزه به دست پیغمبر ظاهر شده، ولی خود پیغمبر اونجا نقشی ندارد. خود پیغمبر نمیتونه به وجود بیارد، هر وقت دلش بخواد، هر وقت دلش نخواد، نه نمیتونه. سیدنا عیسی علیه السلام معجزات داشتند. عیسی علیه السلام معجزات خودش را میگه که هر چی که من میکنم از طرف خودم نمیتونم، از طرف خدا. و ابرئ الاکمه والابرص و احیی الموتى باذن الله. دست من نیست، دست خداست. سیدنا موسی علیه السلام عصایش تبدیل به اژدها میشه به اذن الله، به اذن موسی نیست. خود موسی از اون اژدها میترسه، فرار میکنه، خدا میگه نترس. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر معجزاتی داشته، در اون معجزات مختار نبوده. ببینید اینجا دلش میخواست ولی خدا گفت نه. معلوم میشه که کلید معجزه و اختیار معجزه به دست کیه؟ به دست الله هست، ولی به دست پیامبران فقط چی میشه؟ ظاهر میشه. الله عزوجل این همه دلائل را ذکر فرمود. ببینید دلائل درباره مشرق و مغرب بود، دلائل درباره قبله بود، دلائل درباره نسخ بود. تمام سوالات یهود جواب داده شد یا نه؟ سوالات یهود، سوالات نصارا. حالا به پیغمبر میگه، به مسلمانان میگه شما خوشبین نباشید که اونها ایمان بیاورند. با وجود این همه، چون در چنان آب تعصب باری قرار گرفتند، چنان متعصبند و عناد اونها را تحت پوشش قرار داده قلوب اونها را،
که هرگز اونها با این رد شبهات شما ایمان نمی آورند و هرگز اونها از شما راضی هم نمیشن تا زمانی که شما برید از هواهای اونها، از خواهشات اونها پیروی. این یک اصل است. یهود و نصارا امروز هم از مسلمان خوشنود نمیشه، راضی نمیشه تا مسلمان احکام را وفق مراد اونها در بیاره. مسلمان در مطالب قرآنی را با تحریف بگه. مسلمان درباره جهاد توجیه بکنه، بگه که جهاد امروز نیست، امروز شرایط صلح هست، یک زمانی بوده جهاد تمام شد. درباره نماز، درباره حجاب، درباره تمام احکام. لذا اگر شما بخواید دین خودتون را با اونها اتحاد داشته باشید و دین خودتون را بر اساس شرایط اونها هیچ وقت از شما راضی نمیشن تا اینکه در تمام مسائل کاملا تابع اونها بشید. لذا اصلا این فکر را سرتون بردارید که با اونها وحدت ادیان داشته باشید. الله می فرماید ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، هرگز راضی نمی شوند از شما یهود و نصارا، حتی تتبع ملتهم، حتی که شما پیروی کنید از مذهب اونها، از شریعت اونها. به اونها بگو من پیروی نمی کنم چون که شریعت اونی که خدا اعلام کرده. قل ان هدى الله هو الهدى، بگو همانا هدایت الهی، هدایت واقعی آن هست. هو الهدى یعنی او هست هدایت حقیقی، اون هست راه حقیقی. اون چیه؟ هو الاسلام الذي انت علیه، اسلامی که تو بر او هستی. در همین سوره ثابت میشه از آیات بعد که ابراهیم هم بر همین اسلام بود، یعقوب که جد امجد اینها هم بر اسلام بود، همه پیامبران، حتی ووصى بها ابراهیم و بنیه و یعقوب. ابراهیم و یعقوب به همین اسلام فرزندان خودشون را توصیه کردند، گفتن یا بنی ان الله اصطفى لكم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. پس هدایت اصلی این هاست. لذا ای مسلمان، و امروز این خطاب برای پیروان رسول الله است، برای علماء اسلام هست، برای اینهایی که به خاطر متاع دنیا، به خاطر عزیز شدن پیش حاکمان دنیا سعی می کنند احکام را جوری بیان کنند که اربابان یهود و نصارا اونها خوش بشند. خیلی از این مفتی های خودفروخته در این بلاد اسلامی می بینیم همین جور هستند. اونها چیکار می کنند؟ هر حکمی را، هر فتوایی را سعی می کنند که مطابق میل اونها صادر بکنند. درباره جهاد، درباره تمام مسائلی که امروز اختلاف است. حتی گاهی میشنویم از بعضی از همین یهودی ها، مفتی های مسلمان نما که در جمع مسیحیان، چون من کلیپ شنیدم، سخنرانی میکنه و طوری صحبت میکنه که امروز کسانی که هم بر دین عیسی مسیح باشه امروز هم اونها بر حق هستند. قرآن اونها را تایید میکنه. آیاتی که در سوره آل عمران و در سوره مریم در تعریف عیسی و مریم هست، اون آیات را میخوانه، تمام دختران و پسران مسیحی اونجا برایش کف میزنه، دلش خوشه، داره میگه شما دین شما حق، قرآن ما داره تاییدش میکنه. این همون وحدت ادیان است که قبلا من بحثش را عرض کردم. لذا الله تعالی امروز گویا به ما خطاب میکنه. عرض کردم آیات قرآن مجید منحصر به یک زمان خاص نیست. ولئن اتبعت اهواءهم، اگر شما پیروی کردید از خواهشات اونها، اهواءهم یعنی آراءهم الزائغه المنحرفه عن الحق، اون آرای کج و منحرف از حق اونها، اگر پیروی کردید بعد الذی جاءک من العلم، بعد از آنچه که علم پیش تو از جانب الله آمده، همه چیز را میدونی، دلائل هست پیشت، آیات را میدونی، بدون که خدا تک و تنها تو را رها میکنه. ما لک من الله من ولی ولا نصیر، نیست برای تو از جانب خدا هیچ حامی و هیچ نصیری.
این جواب لئن هست، تهدید شدید هست به قول علماء علامه ابن کثیر برای امت، وعید شدید للامت عن اتباع طرائق اليهود و النصارى. امت از راه و رسم و روش های یهود و نصارا باید چی بکنند؟ دوری بکنند. اگر پیروی کردی بعد الذی جاءک من العلم ما لك من الله من ولی ولا نصیر. این ثمره اتباع هست، نتیجه پیروی هست. از جانب خدا برای تو هیچ حامی و هیچ یار و یاوری نخواهد بود. لذا با این غیر مسلمان ها یهود و نصارا روابط، یک سری روابط تجاری، به شرطی که بر مسلمانان ظلم نکنند، به کشورهای مسلمان حمله نکنند، اشغالگر نباشند. اگر با اونها روابط سیاسی باشه، روابط تجاری باشه، وحدتی در این مسائل دنیوی باشه، اشکالی نداره. اما در مسائل دینی نه. اینجا بحث دینی هست که در مسائل دینی نیایید و تفسیر نکنید طبق مراد اونها، طبق رضای اونها. دین هر یکی بالاخره جدا هست. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. وازم الله عز وجل می فرماید خیلی از همین اهل کتاب هستند، همه بی انصاف نیستند. خیلی هستند که این کتاب را وقتی که ما نازل کردیم، قرآن را که تمام دلایل در این هست، این را تلاوت میکنه حق تلاوت. یعنی چه؟ بعضی میگویند که یتلونه اشاره به تورات است. توجه داشته باشید، اشاره به تورات است. اون وقت یتلونه به معنی یتبعونه هست. از تورات پیروی میکنه همان گونه که حق پیروی هست. از انجیل پیروی میکنه همان گونه که حق پیروی است. تورات و انجیل چی گفته؟ درباره توحید، درباره معاد، درباره رسالت رسول الله، همه چیز را گفته. اتباع میکنه یعنی ایمان میآورند. یتلونه قبلا خدمت شما عرض کردم که به معنای چی هست؟ یتبعونه هست. قال عکرمه اما سمعت قول الله والقمر اذا تلاها. تفسیر قرطبی میگه قول خدا شنیدی که میگه والقمر اذا تلاها، ای طلع الشمس، ای تبعها. پس یتلونه یعنی یتبعونه، یتبعونه حق تلاوته. یا اینکه مراد از یتلونه تلاوت و قرائت است، اون وقت به معنی قرآن هست. یعنی این قرآن را میخوانند همان گونه که حق قرآن هست، همان گونه که. و اگر مراد تورات باشه هم تحریف نمی کنه، حق قرائت را میخواند. این دلیل نقلی از علماء یهود هست. منظور اینه که شما عامه یهود که ایمان نمی آورید، باور ندارید، قبول ندارید، اون بزرگان شما، اسلاف شما، علماء راسخ شما خیلی ها هستند که ایمان آوردن، ایمان می آورن. اینا کی هستن؟ قال الضحاک هم من آمن من اليهود که ابن السلام و ابن سوریه و ابن یامین. بحر المحیط گفته. بعضی از علماء یهود هستن که اینجا اسمشون هست. بعض زمانی که صحابه به حبشه رفتند، افراد نجاشی و علما و احبار و رهبانشون که در سوره مائده ذکرشون آمده، اونها همه گریه می کردند و همه ایمان آوردند. خدمت رسول الله صلی الله علیه وسلم آمدند، آن حضرت برای اونها سوره رحمان را خواند، اینا زار زار گریه می کردند. و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینهم تفیض من الدمع مما عرفوا من الحق. حق را تشخیص دادن. لذا الله عز وجل دلیل نقلی از علماء یهود بیان می‌فرماید خیلی از شما بودن که ایمان آوردن. لذا الله می‌فرماید اولئک یؤمنون به، این گروه چه یهود چه نصارا ایمان می‌آورند به پیغمبر. و من یکفر به فاولئک هم الخاسرون. هر کسی به این کفر کند، یا بذالک القرآن یا بذالک الرسول، اونها از خاسرترین انسان ها، زیانکارترین انسان ها هستند. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. بنده در
ابتدای بحث بنی اسرائیل که رکوع پنجم بود، اونجا عرض کردم تا رکوع 15 مبحث یهود و بنی اسرائیل است. دلیلش هم گفتم چرا اینقدر به این موضوع پرداخته شده. تا اینجا همون بحث ادامه داره، اما این پایانش هست. یکی از کنم زیبایی های قرآن اینه و هر کلام بلیغ که وقتی یه بحثی را آغاز بفرماید، مثل سوره کهف، سوره یوسف، اول خلاصش را ذکر میکنه، تا یک مختصری از اون بحث در ذهن قرار بگیره، بعداً به تفصیل میپردازه. بعداً که به تفصیل بپردازه انسان خوب متوجه میشه. حالا ابتدای سوره یوسف، ابتدای سوره کهف، خداوند عزوجل این از بدیع و زیبایی های قرآن مجید هست، زیبایی های بلاغی قرآن است. ابتدا خدای عزوجل به صورت خلاصه داستان یوسف و برادرانش را گفت، چی بود چی شد. بعد از رکوع اول شروع شد، اذ قال یوسف لأبیه یا ابت الی آخره. و در اول سوره کهف هم خلاصه داستان آمده، بعداً کل داستان بیان شده. انسان یک مختصری میفهمه. این از عرض کردم از محسنات بدیع و زیبایی های بدیع و عجیب قرآن مجید هست. بحث بنی اسرائیل همچنین، اول که خدا آغاز فرمود همین آیه را که در اون آیه خلاصه ای از نعمتهای پروردگار بر بنی اسرائیل بود، اونها گفته شد، بعدم به تفصیل اون نعمتها بیان شد. خلاصه گفته شد، هدف هم گفته شد که اذکروا، نعمت من را یاد کنید و به من ایمان بیاورید. پس اینجا این زیبایی دو برابر شد، چون اولم خلاصش آمد، بعدا تفصیل بیان فرمود، آخر خدا دوباره خلاصش کرد. لذا این تکرار اون خلاصه هست، این زیبایی کلام را چی می کند؟ می افزاید. الله عزوجل می فرماید. لذا توضیح این آیه گذشته. یا بنی اسرائیل، ای فرزندان یعقوب، اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، یاد کنید نعمت من را، اون نعمت هایی که من بر شما احسان کردم، بر شما لطف کردم. و بالخصوص این نعمت که و انی فضلتکم علی العالمین، من شما را فضیلت دادم بر همه عالمین زمان شما، چون اون زمان دیندار همین ها بودند، بهترین ها اونایی هستند که دین خدا را دارند، عالمی زمانهم. حالا اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، شما دیگه حالا خوب میفهمید به تفصیل، هم نعمت های مادی مراد است، خدا تو اون بیابان بهشون ابر داد، آب داد، من داد، سلوا داد، بعدا به شهر بود انواع خوراکی ها بهشون داد، الله عزوجل بهشون پادشاهی داد، بهشون نبوت داد، کتاب داد، دین داد. چه نعمت مادی و معنوی است که بهشون نداده؟ همه را بهشون داد. لذا اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، این نعمت ها را یاد کنید و دیگه کفران نعمت نکنید. کفران نعمت اینه که الان از خدا فرمان نبرید، الان بترسید از خدا، از محاسبه روز قیامت بترسید. این آیه هم قبلا گذشته، تخویف اخروی است. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، بترسید از آن روزی که دفع نمی کند، دور نمی کند هیچ نفسی از نفسی چیزی را، هیچ نفسی به درد نفس دیگه نمی خورد. پارتی اونجا وجود نداره و اون راههای نجات که در دنیا هست، اون راههای نجات اونجا وجود نداره. مثل چه راههایی؟ ولا يقبل منها عدل، از اون نفس گرفته نمیشه، منها نفس مؤنثه، از نفس گرفته نمیشه، رشوه گرفته نمیشه. عدل رشوه، فدیه، پول. اینجا در دنیا اگر کسی پول داشته باشه
اعدامی 2 روزه نجات مییابد. ما اونجا نه. ولا یقبل منها عدل. و دیگه اینجا سفارش هم یکی از ابزار قوی هست برای نجات مجرمین، اونجا نیست. ولا تنفعها شفاعت. شفاعت هم به اون نفس هیچ فایده نداره. این 3 تا صورت بودند. لا تجزی نفس عن نفس، اینکه دوست انسان، یار انسان، رفیق انسان، رفیق صمیمی بیاد دست انسان را بگیرد. و 2 اینکه رشوه کاری بکند یا سفارش. این صورت ها که در دنیا است اونجا نیست. صورت های دیگری هم در دنیا است، اونها را هم تعمیم میکنه. ولا هم ینصرون، یعنی به هیچ طریقی از طرق اونها یاری نمیشوند. پس از اون روز بترسید. اون روز اگر بیاد برای شما مفری نیست، برای شما نجاتی نیست، خلاصی نیست. بعد از این بحث یهود تمام میشه. بعد از این تا اینجا دلایل بر توحید بود. بعد از این دلایل بر رسالت رسول الله صلی الله علیه وسلم. از اینجا بحث رسالت شروع میشه. ریشه رسالت برمیگرده به ابراهیم علیه السلام، چون ابراهیم در دعای خودش یاد کرد که خدایا در این شهر مکه رسولی تعیین کن. لذا خدای عزوجل ذکر میفرماید ابراهیم را. چرا ابراهیم؟ ابراهیم به عنوان یک مرجع هست. ابراهیم چنان مرجع مقبولی هست که همه این گروه ها، یهودی ها، نصرانی ها، مشرکین، مسلمین، همه او را قبول داشتند. لذا قوی ترین دلیل خود ابراهیم میتونه باشه. از این به بعد بخش رسالت هست. رسالت این سوره هست. الله عزوجل برای اثبات رسالت آن حضرت صلی الله علیه و سلم دعای ابراهیم و اسماعیل را ذکر می کند. سیدنا ابراهیم و اسماعیل دعا کردن و بعث فیهم رسولا من انفسهم، که این دعا مصداق آن حضرت صلی الله علیه و سلم هست. لذا استدلال از ابراهیم به این دلیل هست که تمام گروه ها، چه یهود، چه نصارا، چه مشرکین، هر یکی از اینها خودشون را به ابراهیم علیه السلام منتسب می کردند، خود را ابراهیمی می دانستند. حالا الله عزوجل از ابراهیمی که مسلم فیهم هست، پیش همه قابل تسلیم هست، از اون استدلال می گیرد، هم برای رسالت آن حضرت صلی الله علیه و سلم و هم اینکه ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب همه و همه داعی الی التوحید بودند، از شرک بیزار بودند و به فرزندان خودشون هم همین توصیه را کردند. یا بنی ان الله اصطفى لكم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. خلاصه این آیه این هست که هر کسی که در مسیر ابراهیم هست و میخواهد متبع ابراهیم باشد، باید از شرک فاصله بگیرد و به این پیامبر که حاصل دعای ابراهیم علیه السلام هست ایمان داشته باشد. الله تعالی می فرماید و اذ ابتلى ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن. زمانی که ابراهیم را ربش به وسیله کلماتی مورد امتحان قرار داد، مورد آزمایش قرار داد. بحث اول ما اینه که ابراهیم علیه السلام که مورد امتحان قرار گرفت چه مسائلی بودند، چه مباحثی بودند. اقوال زیادی اینجا هست. بعضی ها خصال فطرت را ذکر کردند، خصال 10 که در احادیث شما میخوانید از خصال ابراهیم علیه السلام هستند و خصلت‌های انبیا هستند، ولی حقیقتش عمل کردن بر خصال
عشره و خصال 10گانه زیاد مشکل نیست. اولا انجام بسیاری از اونها مستحب است، چون شما میخوانید در اون خصال 10گانه مزمزه هست، استنشاق هست، عرض کنم که حلق العانه هست، نطف الابط هست، فرق رأس هست. اینا زیاد مشکل نیستند. بنابراین اینها نیستند اون موارد امتحانی که از ابراهیم علیه السلام شد. مواردی که از ابراهیم علیه السلام الله تعالی امتحان کردند، امتحان جانی بود، جان را تقدیم کرد. امتحان فرزند بود، فرزند را تقدیم کرد برای قربانی کردن. امتحان ترک وطن بود، خدای عزوجل دستور داد که ترک وطن بکنه، لذا وطن را قربان کردن، جان را تقدیم کردن، فرزند تقدیم کردن، اینا واقعا موارد مشکلی هستند که کار هر کسی نیست که در این نوع امتحانات موفق بشه. لذا علامه اندلسی بعد از این که چند قول نوشته برای این مصداق و اذ ابتلا، ایشون نوشته العاشر هی ما ابتلاه به فی ماله و ولده و نفسه. مورد دهم اینه که ابراهیم را الله تعالی مورد امتحان قرار داد، هم امتحان مالی، هم برای اولاد، هم برای نفس. مال همین که مهمان آمد و هیچی ابراهیم نداشت در خانه بجز یک گوساله‌ای، او را فوراً بلا درنگ تقدیم کرد. فسلم ماله للضیفان و ولده للقربان یا للقربان و نفسه للنیران و قلبه للرحمن. ابراهیم علیه السلام که خلیل الله هست یا خلیل الرحمن هست، به همین خاطر که وقتی بحث قربانی مالی بود مال قربان کرد، وقتی که نیاز به قربانی فرزند بود فرزند قربانی کرد، و وقتی که نیاز به تقدیم جان بود جان تقدیم کرد، قلبش را به رحمان داد، اصلا با پدر قطع رابطه کرد به خاطر خدا. به این دلیل ابراهیم خلیل الله شد. پس این امتحانی هست که ابراهیم علیه السلام شد. حالا یه سوال دیگه، خداوند عزوجل عالم الغیب هست، از ظاهر و باطن خبر دارد. ما بندگان را چرا امتحان میکنیم؟ میدونه ظرفیت ما را، توان ما را، قدرت ما را، رفوزه شدن ما را یا موفقیت ما را. الله تعالی با وجود که میداند بازم امتحان میکند، چون خدای تعالی میخواهد به معرض نمایش بدهد، دیگران ببینند که این فرد چه اندازه موفق شد یا این فرد چه اندازه رد شد. پس تفسیر معالم التنزیل نوشته و ابتلاء الله تعالی لیس لیعلم احوالهم لانه عالم باحوالهم. خدا که امتحان میکنه برای این نیست که احوال بندگان خودش را بداند، او از قبل میداند، ولکن لیعلم العباد احوالهم. خدا جایی میفرماید که من میخوام ظاهر بکنم تا بقیه بندگان احوالشان را بدانند، بندگان ببینند، دنیا ببیند. اون زمان هم الان هم ما گویا میبینیم وقتی که میخوانیم در قرآن، در عرض کنم که کلام الله عزوجل میبینیم، میخوانیم، مشاهده میکنیم که ابراهیم علیه السلام در چه مراحل سختی موفق شد، سربلند شد. برای خود درس میگیریم. پس الله میفرماید و اذ ابتلا ابراهیم ربه، زمانی که آزمود ابراهیم را ربش به کلمات، به وسیله کلماتی و مواعدی، فاتمهن، ابراهیم آنها را تکمیل کرد، یعنی در اون امتحان موفق از آب در آمد. قال انی جاعلک للناس اماما،
الله تعالی انعام داد به ابراهیم علیه السلام. به ابراهیم فرمود من شما را برای مردم به عنوان امام قرار میدهم، شما به عنوان امام هستید. ببینید منظور از امامت، همه اهل تفسیر گفتن که نبوت هست. الله عزوجل ابراهیم علیه السلام را به عنوان نبی انتخاب کرد، به عنوان پیامبر انتخاب کرد. علامه آلوسی نوشته فالمراد من العهد الامامه وليس هنا الا النبوه. اون که بعدا میاد مراد از عهد که الله تعالی می فرماید لا ینال عهد الظالمین، مراد نبوت است. امامت که بعضی ها قائل هستند، این امامت در قرآن سنت یک جایگاه مشخصی ندارد، در هیچ جا نیامده. اینجا کلمه امام آمده و این امام به معنی نبوت هست. نبوت پیامبران به مراتب از این چیزی که مردم به عنوان امام میگویند. چرا امام به معنی پیشوا هست، امام به معنی مرجع هست، به معنی کسی که مردم به پیشاپیش مردم هست، قدوه هست. ولی اینکه یک جایگاه شرعی داشته باشد که برای او اسمت را قائل باشیم، برای او یک سری مسائل خاصی را قائل باشیم، چنین چیزی در قرآن و سنت وجود ندارد. پس اینجا که هم آمده مراد امام یعنی چی؟ یعنی نبوت. انی جاعلک للناس اماما، من شما را، والمراد بالامام ها هنا النبی ای صاحب الشریعه متبع بحر المحیط، کسی که مردم متبع او هستند و او متبع مردم هست، مردم پیرو او هستند. لذا ابراهیم علیه السلام وقتی که این انعام الهی را دیدن که خدا به او چنان نعمت عنایت فرمود، امامت و نبوت، گفت قال و من ذریتی، خدایا از ذریه من، از اولاد من چی؟ قال لا ینال عهد الظالمین، عهد من یعنی عهد نبوت. و عرض کنم که امامت به اصطلاح نمی رسد به ظالمین، یعنی کسی که اهل ظلم باشه، اهل گناه و معصیت باشه، اهل فسق و فجور باشه، شامل حال او نمیشه. اشاره به این هست که بعضی از اولاد تو، بعضی از فرزندان تو، اونها به این جایگاه میرسند، به اونها هم نبوت میرسد، چنانچه به اسحاق، اسماعیل، یعقوب، یوسف، موسی، هلم جرا تا محمد صلی الله علیه و سلم. لذا الله عز وجل به ابراهیم علیه السلام نبوت دادن. بسیار استدلال گرفتن از لا ینال عهد الظالمین بر عصمت انبیا، که کسانی که در مسیر ظلم باشند، در مسیر گناه و معصیت باشند، هر گناه ظلم است، اونها پیغمبر نمیشند. معلوم میشه که پیغمبر باید چی باشد؟ معصوم باشد. و اذ جعلنا البیت مثابة للناس و امنا واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی. در اینجا فضائل کعبه بیان شده، فضائل بیت الله، که الله تعالی می فرماید ما قرار دادیم بیت را مثابة للناس. مثاب مقام رجوع را میگن، اما این تا مبالغه هست، یعنی محلی که بار بار مردم رجوع می کنند. الله عزوجل بیت الله را طوری قرار داده که همه انسان ها بار بار رجوع می کنند. هیچ لحظه، هیچ دقیقه نیست که اونجا کسی رجوع نکرده باشه، خالی باشد. حتی نیمه شب، نصف شب، شما وقتی که امسال میرید دلتون میخواد 4 ماه دیگه بیایی، 6 ماه دیگه دوباره بیایی. هر انسانی تمنا داره سالی 2 بار بره، هر سال به حج بره. پس الله عزوجل چنان مقامی به این بیت داده، ما این را قرار دادیم مثابة للناس.
رجوع برای مردم بار بار و امنا، و همچنین اون را جای امنی قرار دادیم، اونجا حتی مجرم هم در امن هست. واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا، و بگیرید مقام ابراهیم را مصلای، در مقام ابراهیم نماز بخوانید. الله عزوجل بر ما قرار داد که ما وقتی که اونجا طواف میکنیم در مقام ابراهیم نماز بخوانیم. الان در خود اون مقام میسر بشه که بهتر پشت اون مقام الان میخوانن نشه، بالاخره یک گوشه نماز خوانده بشه بعد از طواف. و عهدنا الی ابراهیم و اسماعیل، اینجا عهد وقتی که متعدی با الی باشد به معنای توصیه هست، مجاز میشه. علامه آلوسی نوشته والعهد اذا تعدی به الی یکون بمعنى توصیه. و عهدنا الی ابراهیم یعنی توصیه کردیم، به صورت مؤکد دستور دادیم، امر کردیم به ابراهیم و اسماعیل ان طهرا بیتی للطائفین، این که خانه من را پاک بکنید، پاک بگردانی. منظور از پاکی خانه چی هست؟ هم پاکی ظاهری هست و هم پاکی باطنی هست، اما بیشتر گفتن پاکی باطنی هست، یعنی اونجا شرک نباشه، اونجا عبادت غیر خدا نباشه. والمعنى انه لا ينسب فيه وثن ولا يعبد فيه غیر الله. بحر المحیط. الله دستور داد که این خانه من جا فقط من عبادت بشم. شرک یک کار گندی هست، نجسی هست، مشرکین نجس هستن، انما المشرکون نجس. لذا الله دستور داد که خانه من را پاک بگردانید، هم پاکی ظاهری بالخصوص پاکی معنوی و باطنی از شرک، از آلودگی های گناه. للطائفین والعاکفین والرکع السجود، برای چه کسانی؟ برای کسانی که از دور میایند. طائفین منظور آفاقی ها هستند، کسانی که از اطراف میایند. والعاکفین کسانی که مال خود مکه هستند، اهل مکه، اونجا ما باشنده هستند، اونجا ساکنند. یعنی تمام حق مال هم اهل مکه هست، حق زیارت، حق نماز، حق طواف، و هم مال آفاقی ها. و رکع السجود برای رکوع کنندگان و سجده کنندگان برای الله عز وجل. علی ای حال ابراهیم علیه السلام این خانه را درست کرد و ابراهیم علیه السلام بعداً برای اونجا دعا کرد. دعای ابراهیم علیه السلام که عرض کردم محل استشهاد در این آیه همین هست. و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات، زمانی که ابراهیم گفت بار الها بگردان این شهر را شهر امنی بگردان، وارزق اهله من الثمرات، و اهلش را رزق بده از انواع ثمرات، انواع میوه ها. دو چیز در دعای ابراهیم علیه السلام قابل لحاظند و قابل توجهند. این دو چیز واقعا برای هر شهری، برای هر مکانی، برای هر مجموعی لازم هستن. یکی امنیت و یکی اقتصاد خوب. ابراهیم علیه السلام این هر دو را، این هر دو از اولین لوازم هستند. اول ما وقتی که میخواهیم در یک شهری، در یک جایی زندگی کنیم، عبادت کنیم، هر کاری بکنیم، باید امنیتش خوب باشد و هم از نظر مالی، از نظر اقتصادی شرایط خوبی داشته باشه. الله تعالی بهشت را هم با همین دو صفت متصف کرده. برجسته ترین صفت بهشت هم همینه که اونجا امن هست و اینجا رزق و روزی فراوان هست. پس این دو واقعا نعمتهای بزرگی هستند. وقتی که یک حکومت، یک کشور
بتواند اینها را برای مردم خودش فراهم بکند، هم امنیت را و هم اقتصاد خوب را، او موفق است. و اگر نتوند اینها را فراهم بکند، نه در اون ملک امنیت باشد و نه اون ملک از نظر اقتصادی شرایط خوبی داشته باشد، این ناموفقه، ناکامه. این باید بره کنار، کسانی دیگه بیاید بتونند این شرایط را فراهم بکنند. لذا ابراهیم علیه السلام این دو چیز را از رب میخواهد: رب اجعل هذا بلدا آمنا، بار الها این را بلد آمنی بگردان. الله تعالی این دو وصف را به بیت الله دادند. الله چه می فرماید؟ فلیعبدوا رب هذا البیت الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. این بیت را عبادت کنند بندگان من، این بیتی که خداوند در این بیت گرسنگی نگذاشته، طعام داده در این شهر، و آمنهم من خوف. کسانی که میخواستند امنیت اونجا را به هم بزنند، خدای تعالی چنان رفتاری با اونها کرد و چنان اونها را از بین برد، مثل اصحاب فیل. اصحاب فیل قصد کردند که بیت الله را خراب کنند، ولی چنان عذابی بر اونها نازل شد و اونها نابود شدند که برای همیشه عبرت شدند. بعد از اون هیچ کسی جرأت نمی کرد به اون سمت، به سمت کعبه شریفه چپ نگاه کند. پس این امنیت است که الله تعالی فراهم کرده. لذا الله می فرماید: وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله والیوم الاخر. اهل این را از ثمرات بده، انواع خوراکی ها، انواع رزق و روزی. منظور از اهل کیه؟ ببینید ابراهیم علیه السلام وقتی که دیدند که خداوند عزوجل اون نعمت معنوی که نبوت باشد او را اختصاصی کردند، او را گفتن لا ینال عهد الظالمین، کسانی که اهل ظلم باشند، اهل فسق و فجور باشند، اهل گناه و معصیت باشند، به اونها چنین نبوتی نمی رسد. لذا ابراهیم فکر کرد که حتما رزق و روزی هم فقط برای مؤمنین هست. به این دلیل اهله فرمود، الان اهله مبدل منه است. منظور از اهله کیه؟ خود ابراهیم مشخص میکنه خدایا اهلش را رزق بده. منظور از اهلش من آمن منهم بالله والیوم الاخر، آنهایی که ایمان آوردند از آنها و به الله و روز آخرت، به مبدأ و معاد، به توحید و قیامت. الله عزوجل تفهیم کرد که ای ابراهیم، نعمت مادی من اختصاصی نیست، نعمت مادی پروردگار اختصاصی نیست، به همگان میده. اونی که تابع باشه یا تابع نباشه، مطیع باشه یا منکر باشه، مؤمن باشه یا کافر باشه، خدا به همه رزق و روزی میده. حکمتش را بارها بنده خدمت شما عرض کردم. این دنیا دار امتحان هست. اینجا خدای عزوجل نمیخواهد که دشمنان خودش را همینجا مؤاخذه بکند، کفار را همینجا به کیفر اعمال برسن. نه، میدان میده بهشون، رزق و روزی حتی میده، چه بسا بیشترم میده. پس الله عزوجل چی فرمودن؟ قال ومن کفر فامتعه قلیلا. ای ابراهیم، هر کسی که کفر کند من به او هم استفاده میدهم، موقعیت بهرهگیری میدهم اندکی. اندکی یعنی چی؟ یعنی این تعداد اندک روزهای دنیا مراد است. اندکی یعنی زمنا قلیلا، چون دنیا واقعا مختصره در مقابل آخرت. اما چون که این کفر را برگزیده، ثم اضطره الى عذاب النار، او را مجبور میکنم به عذاب النار و بئس المصیر، جای رجوع بسیار بدی هست.
این نکته دیگری توجه بفرمایید، تخلقوا باخلاق الله. خداوند عزوجل ملکی در اختیار دارد، ولله ملک السماوات والارض. خداوند در این ملک خودش، در پادشاهی خودش، این ملک دنیا، در اینجا بندگانی که او را قبول داشته نباشند، بندگانی که نسبت به او منکر باشند، اونها را محروم نمی کند، به اونها هم میده. حتی برای ابراهیم این مسئله جا نیفتاده بود، ابتداء میگفت ای الله رزق بده، من آمن منهم بالله والیوم الاخر، به مؤمنین بده. خدا فرمود نه، رزق من در دنیا، نعمتی که من میدهم، سلامتی، تندرستی، فرزند، اولاد، همه اینها متاع دنیا هستند. مال، منال، متاع، اینها را من در دنیا هم به اون کسی که کفر بکند هم میدهم. و من کفر فامتعه. بس کسانی که حاکمان دنیا هستند و بالخصوص اونهایی که خودشون را به خدا نسبت میدهند، خودشون را مسلمان میدونند، خودشون را بندگان خدا میدونند، یا حکومت خودشون را حکومت خدایی میدونند، اونها هم باید در مسائل مادی، در مسائل امکانات رفاهی، این سیاست را داشته باشند. نه فقط به کسانی که مثل اونها میاندیشند، مثل اونها فکر میکنند، در مسیر اونها هستند، در حزب و گروه اونها هستند. به همین دلیل ما معتقدیم که برای اداره کشور، اداره مادی، مسائل اقتصادی، مسائل عرض کنم که رفاهی، لازم نیست که حتما کسانی که مذهبی هستند اونها متولی امور باشند، بلکه هر کسی که شایستگی داره، تخصصی داره، از هر کیشی هست، از هر دینی هست، از هر تفکری هست، در این مسائل باید تبعیض نباشه. چون که مسائل مادی مال همه هستند. قرار نیست که ما فقط مسلمانان خود ما یا هم مشربها و هم مذهبهای خود ما بهرگی بگیرن، بقیه دور بشینند و تماشا بکنن. نه، مال همه هست. لذا الله می فرماید که و من کفر فامتعه قلیلا. بنابراین نباید تو این مسائل اختصاص باشد، تو این مسائل تبعیض باشد، و اونهایی که تبعیض انجام میدهند، مرتکب تبعیض میشوند، اونها نفهمیدند، دین را نفهمیدند، قرآن را نفهمیدند و اخلاق الهی را اینها متوجه نشدند. در این مسائل باید همه یکسان باشند، هیچ تفاوتی وجود داشته نباشد. نه اینکه امتیازات را فقط به خودمانی ها بدیم، اونایی که کمی با ما فاصله دارن، کمی با ما تفاوت دارن، اونا گوش دور بشینند و نگاه بکنن. نمیشین طور. لذا الله می فرماید قال و من کفر فامتعه قلیلا، این در دنیاست. ثم اضطره الى عذاب النار، این در آخرت است. مسائل اخروی مردم را با مسائل دنیوی مردم خلط نکنیم. و بئس المصیر، اون نار جای رجوع بسیار بدی هست. و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل، این اخلاص بانی کعبه هست، اخلاص سیدنا ابراهیم علیه السلام هست. زمانی که ابراهیم علیه السلام بلند میکرد قواعد بیت را، و اسماعیل علیه السلام، ببینید بانی خانه کعبه ابراهیم هست. یهود این را قبول ندارد، در قرآن کریم صراحتا آمده. این نکته اول. نکته دوم اینه که خانه کعبه از نظر قدمت قدیمی تر است.
از بیت المقدس. بیت المقدس را هم ابراهیم علیه السلام درست کرد. اینکه معروف است که سیدنا سلیمان علیه السلام درست کرد. سیدنا سلیمان بعدا ترمیمش کرد، بعدا توسعهش داد، بعدا بهتر درستش کرد. مثل سیدنا عثمان که مسجد النبی را توسعه داد، مسجد النبی را شیک درست کرد، بسیار وسیعش کرد. خب حالا اولین بانی حضرت عثمان نیست، اولین بانی رسول الله صلی الله علیه وسلم است. اینجا هم اولین بانی سلیمان نیست، سلیمان بعداً توسعه داد، سلیمان زیباتر درستش کرد. اول ابراهیم علیه السلام اون را درست کرد قبله برای بنی اسرائیل و این را قبله برای بنی اسماعیل. و اون چیزی که در حدیث می آید این قدیمتر از بیت العتیق هم قرآن میگه. از رسول الله صلی الله علیه وسلم پرسیدن یا رسول الله اولین بیتی که درست شد فرمود که بیت الله هست. و گفتن یا رسول الله بین اون و بین بیت المقدس چقدر فاصله است؟ فرمودن 40 سال، یعنی 40 سال فاصله هست. اول ابراهیم این را درست کرد، بعدا اون را. اما این نکته را هم خدمت شما عرض کنم که ابراهیم که بانی کعبه ما میگیم بانی اول نیست، بازم ابراهیم بانی دوم است. کعبه شریفه قبل از ابراهیم درست شده در زمان سیدنا آدم علیه السلام. حالا این صریح نیست در کتاب ها و اما علما نوشتن، بعضی نوشتن در زمان آدم فرشتگان درستش کردند و بعضی گفتن نه خود آدم علیه السلام درست کرد. بعدا در زمان نوح علیه السلام با طوفان‌های نوح خانه کعبه از بین رفت. از کجا این را ما میگیم؟ از اینجا که اذ یرفع ابراهیم القواعد، قواعد و پایه های بیت از قبل بودند، قواعد از قبل بودند. در حدیث شریف میاد که جبرائیل امین آمد و اون قواعد را که زیر خاک ها ناپدید شده بود اونها را به ابراهیم و اسماعیل نشان داد و حتی خط کشید برای ابراهیم و اسماعیل. پس این قواعد از قبل بودن. این از زمان سیدنا آدم علیه السلام بود. از اون زمان بعدن که تخریب شد از بین رفت، ابراهیم علیه السلام در زمان خودش دوباره این را تجدید بنا کرد. پس ابراهیم علیه السلام به این معنا بانی کعبه هست. و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل، وقتی که بلند کرد ابراهیم قواعد و اساس بیت را و همچنین اسماعیل. ببینید اخلاص این بانیان کعبه را که چی می گفتند. ابراهیم و اسماعیل چند تا دعا کردند. اولین دعا قبولیت، اخلاص دیگه همینه. یک مؤمن واقعی و یک مخلص کاری که انجام میده اولین دغدغهش قبولیت است که کارش قبول میشه یا نه. لذا اول و ابتدا گفتند ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم. بار الها از ما قبول بفرما، همانا تو همه دعاها را شنونده و همه احوال قلب را دانا هستی. این دعای اول. دعای دوم ربنا واجعلنا مسلمین لک. بار الها ما را قرار بده دو تا مسلم برای خود که تسلیم دستورات تو باشیم، تابع فرامین تو باشیم. قبلا خدمت شما عرض کردم که یهودی ها میگویند اصل دین یهودی هست، مسیحیان میگویند دین نصرانی هست و هر یک ادعا داشت که ابراهیم یهودی بود یا نصرانی بود. قرآن رد کرد. قرآن گفت ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولكن کان حنیفا مسلما. مسلم بود.
بر دین اسلام بود. اینجا هم هست ربنا واجعلنا مسلمین لک. اسلام یعنی چه؟ یعنی سراپا تسلیم یک ذات پروردگار، در اون هیچ شایبه غیری نباشد. لذا همین دعا رو میکنه و من ذریتنا امتا مسلمتا لک، و همچنین از اولاد ما، از ذریه ما گروهی که مسلم باشد، تسلیم بشه، گروهی که او هم تابع فرامین تو باشد. و بعد دعای سوم و ارنا مناسکنا، چون این خانه را درست کردند اینجا باید طواف بشه، حج بشه، برای خدای عزوجل عبادت ویژه و خاصی بشه، اون روشش را به ما نشان بده. مناسک یعنی احکام حج را به ما نشان بده، قواعد حج را نشان بده. و تب علینا، و تب علینا، خدای بر ما رجوع بکن. ببینید توبه دو نوع هست، یکی توبه عوام هست، یکی توبه خواص هست. توبه عوام که ماها باشیم میگیم خدایا توبه ما را بپذیر یا بر ما رجوع کن، تب علینا، به معنی چی هست؟ به معنی آمرزش گناهان. اما توبه خواص برای رفع درجات و ترقی در مقامات است. اینجا تب علینا توبه چی هست؟ خواص است. و تب علینا انک انت التواب الرحیم، همانا تو ذاتی هستی هر چیز را، هر توبه را پذیرنده یا به کثرت رجوع کننده بر بندگانت. اما تنها توبه ها را نمی پذیری، کسانی که توبه می کنند نسبت به اونها مهربان هستی. خب این دعای سوم. و دعای چهارم ربنا وابعث فیهم رسولا منهم، بار الها مبعوث بگردان در میان اینها رسولی که از اینها باشد. از اینجا ثبوت رسالت رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابراهیم و اسماعیل هر دو دعا کردند. بعد از اسماعیل دیگه پیغمبری برای اهل مکه مبعوث نشد تا رسول الله صلی الله علیه وسلم. لذا وابعث رسولا منهم، از خودشان بشریت رسول. اما دارای چه وظایفی باشد؟ مسئولیت اون رسول. یتلو علیهم آیاتک و یعلمهم الکتاب والحکمت و یزکیهم. الله عزوجل چهار وظیفه و چهار فریضه برای رسول صلی الله علیه و سلم بیان فرموده و این آیه را که چهار فریضه هستند چهار بار هم ذکر کرده. یکی اینجا، یکی بازم در سوره بقره جزء بعدی کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا و یزکیکم و یعلمکم الکتاب والحکمه. سوم در سوره آل عمران لقد من الله على المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا من انفسهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه. چهارم در اول سوره جمعه هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. اینجا در عرض کنم که این آیه هر جا تلاوت مقدم هست، یتلو علیهم آیاتک، معلوم میشه که علم و خواندن مقدمه، چون تا وقتی که علم نباشه، تا وقتی که خواندن نباشه، تا وقتی که سواد و دانش نباشه، نه تزکیه میاد، نه تعلیم میاد، نه اصلاح میاد، نه چیزی دیگه. پس اول یتلو علیهم آیاتک. دوم و یعلمهم الکتاب. اینجا خدای عزوجل تعلیم را مقدم کرده، در سه آیه دیگه تزکیه را مقدم کرده و یزکیهم. اما اینجا تعلیم مقدم هست. تزکیه یعنی پاکی از آلایش، پاکی از گناهان.
خب او مقدم هست، جایگاهش مقدم هست، اما بدون تعلیم نمیشه. کسانی که بخواهند بدون علم، بدون دانش، بدون یادگیری بخواهند که اصلاح بکنه خودشان را، امکان پذیر نیست. به همین خاطر بعضی جاها یزکیهم مقدم است، بعضی جاها یعلمهم مقدم است. اینها برابر هستند و بدون یک دیگر هم ممکن نیست. لذا و یعلمهم الکتاب، فریضه دوم به اونها کتاب تعلیم بده که کتاب، تعلیم کتاب یعنی مفاهیم کتاب، مطالب کتاب، مراد الله عز وجل در کتاب، والحکمه، و به آنها تعلیم بده حکمت. حکمت میگویند تشریح کتاب، تفسیر کتاب، توضیح کتاب که همون سنت هست، وحی غیر مطلوب هست. کتاب انزلناه الیک لتبین للناس، لتبین للناس همون حکمت است، تا تو برای مردم بیان کنی، تفسیرش کنی، تشریحش کنی. لذا حدیث تفسیر کتاب هست، حکمت از کنم که شرح کتاب هست. در کتاب الله هست اقیم الصلاة، در حدیث هست صلوا کما رأیتمونی اصلی. در کتاب الله هست اتم الحج، در حکمت هست، در حدیث هست خذوا عنی مناسککم، به من نگاه کنید چطور حج میکنم. لذا اینجا دستور هست، اونجا تشریح هست، تفسیر هست، توضیح هست، تفصیل هست. اینجا آت و زکات هست، اونجا توضیح زکات هست که به چه صورت باید داده بشه. بنابراین حکمت همون تشریح کتاب هست، تفسیر کتاب هست. و یزکیهم، عقاید و اخلاق اونها را تزکیه بکند از تمام مفاسد، از تمام مسائل نامناسب، اونها را تزکیه بکند، اخلاق اونها را، عقاید اونها را. چنین پیامبری در میان اونها بفرست. انک انت العزیز الحکیم، همانا تو هستی پروردگارا غالب، هر کاری میتونی انجام بدی، اما کارهایت مملو از حکمت، همراه با حکمت. عنایت فرمودید این دعای چهارمین دعای ابراهیم علیه السلام هست و رسول الله صلی الله علیه وسلم نتیجه همین دعا هست. لذا شما کسانی که میگوید ما ابراهیمی هستیم، ما پیرو ابراهیم هستیم، شما چرا به توصیه ابراهیم و به اون چیزی که نتیجه دعای ابراهیم است ایمان ندارید؟ بعد از این الله عزوجل ترغیب میده، بعد از این که دعای ابراهیم و نبوت رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت شد، ترغیب میده بر ایمان به نبی خاتم. الله می فرماید و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفه نفسه، چه کسی رغبت می کند، یعنی اعراض می کند. وقتی که رغبه با صله عن بیاد به معنی اعراضه، اعراض می کند، رویگردانی می کند از ملت ابراهیم، یعنی کسی دیگه اعراض نمی کند الا من سفه نفسه، مگر کسی که نفس خودش را در سفاهت و نادانی و حماقت واقع بکند، کسی که نفسش را ذلیل بکند، او اعراض می کند از ملت ابراهیم و ایمان نمی آورد. ولقد اصطفیناه فی الدنیا وانه فی الاخرة لمن الصالحین، همانا ما برگزیدیم او را در دنیا هم مصطفی بود، برگزیده الله عزوجل بود. و انه فی الاخرة لمن الصالحین، همانا اون در آخرت الصالحین است. صالحین وقتی که برای انبیاء اطلاق میشه، برای پیامبران گفته میشه، یک درجه ای هست در میان انبیاء. این
صالحین به اون معنا که انسانهای مؤمن صالح هستن، اون معنا نیست. بعضی از انبیاء را الله تعالی می فرماید و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل کل من الصابرین، بعضی را صابرین میگه، بعضی را صالحین میگه. لذا اینها علاوه از اینکه ما هم داریم صابرین صالحین، این یک جایگاه پایینی است، اون که بین انبیاء است اون تفاوت داره، معیارهای ما فرق داره با اون معیارهایی که در میان انبیاء علیهم السلام هست. اذ قال له ربه اسلم، زمانی که ربش به او گفت، به ابراهیم گفت اسلم، تسلیم شو. ببین ابراهیم که ما میگیم بر دین اسلام همینه، اسلم. اسلم یعنی چه؟ یعنی سلم نفسك الى الله تعالی و فوض امرك الیه، کاملا به خدا بسپار خودت، 100% در اختیار پروردگار. بعضی اسلم را به معنی اخلص، یعنی فقط و فقط خدا را عبادت کن، عبادتت را خالصتا برای الله انجام بده، برای کسی دیگه نه. اسلام هم یعنی همین که اسلام ولكن كان حنیفا مسلما، یعنی چه؟ یعنی و ما کان من المشرکین. اسلام ضد شرک است. اسلام یعنی کاملا تسلیم خدا بودن، تمام عبادت ها را برای او انجام دادن، برای کسی دیگه انجام ندادن. پس ویژگی دین اسلام توحید است. برجسته ترین خصیصه اسلام، خصوصیت دین اسلام توحید است. اون کسی که میگه من مسلمانم و شرک میکنه دروغ میگه، و مسلمان و مسلم نیست. مسلم همونه که در عباداتش کوچکترین شایبه از شرک نباشد. اینجا تفسیر خازن گفته اسلم یعنی اخلص دینک و عبادتک لله واجعل سلیمتا، واجعلها سلیمتا، یعنی از شرک سالمش کن، از شایبه شرک بدورش کن، خالصتا برای خدا انجام بده. بله، بنابراین پس ابراهیم علیه السلام را خداوند فرمود اسلم، یعنی در عباداتت اخلاص داشته باش فقط برای خدا. قال اسلمت لرب العالمین، من تسلیم برای رب العالمین، یعنی هر چی که هست برای رب العالمین است، اختصاص به رب العالمین داره. بعد از این الله عزوجل می فرماید این تنها مال ابراهیم نیست، بقیه اولاد ابراهیم مثل یعقوب که جد شما بنی اسرائیل هست، او هم بر مسیر اسلام بود، بر مسیر توحید، اخلاص فی العبادت، و حتی به اولاد خودش وصیت کرد. چطور شما میگید که یعقوب یهودی بود؟ چون یهودیان میگفتن ما را یعقوب وصیت کرده که ما یهودی بمانیم و از یهودیت خارج نشیم. اینجا ببینید تمام اون چی که میگوین دروغش ثابت میشه. و وصى بها ابراهیم بنیه و یعقوب، وصیت کرد به همین ملت، به همین دین، یعنی به ملت چی؟ ملت اسلام، اسلم. به همین ابراهیم وصیت کرد فرزندانش را و همچنین یعقوب، یا بنی ان الله اصطفى لكم الدین. بهترین وصیت یک پدر برای فرزندان وصیت به دین هست. ببین اولا هیچ سرمایه بالاتر از سرمایه اولاد نیست، و وقتی که برای اولاد شما میخواید یه چیزی پشت سر خودتون بگذارید، هیچ چیزی بالاتر از دین نیست. اگر بود ابراهیم و یعقوب برای فرزندان خودش اون را میگذاشتند و او را وصیت میکردند. پس اگر به فکر مسائل مادی اولاد هستیم اشکالی نداره، بیشتر از آن به فکر مسائل ایمانیشان، معنویشان باشیم. ببینید انبیا را
یا بنی ان الله اصطفى لكم الدین، ای فرزندان من همانا الله برگزیده برای شما دین را، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، شما از این دنیا رخصت نشید نروید مگر تسلیم. یعنی مسلم خواندیم یعنی عباداتتون را خالص برای خدا، در عبادات شما شائبه غیر الله نباشد، شائبه و آمیزش شرک نباشد. حالا الله تعالی به یهود خطاب میکنه، چون یهودی ها میگویند که حضرت یعقوب وقتی که فوت کرد فرزندان خودش را به یهودیت وصیت کرد، به همین خاطر اونا اسلام نمی آوردن، میگفتن ما را جد امجد ما وصیت کرده که از یهودیت خارج نشیم. این جوابشون هست. الله تعالی میگه این وصیت دروغه، وصیت یعقوب اینه، تسلیم دین خدا شدن. تفسیر جلالین جا نوشته لما قال اليهود للنبي صلی الله علیه وسلم الست تعلم ان یعقوب لما مات وصى بنیه بالیهودیه، یعقوب وقتی که فوت کرد اولادش را به چی وصیت کرد؟ یهودیت. الله تعالی می فرماید شما مگه بودید؟ ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت، آیا حاضر بودید زمانی که حاضر شد یعقوب را موت، یعنی اسباب موتش فرا رسید. اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی، زمانی که یعقوب به فرزندانش گفت ای فرزندان شما بعد از من چی را عبادت میکنین؟ بعدی یعنی بعد موتی. اونها گفتند پدر ما همون خدایی که تو عبادت میکردی. دغدغه انبیا دین و ایمان فرزندان. قالوا نعبد الهك و اله آبائك، ای پدر ما عبادت میکنیم معبود تو را و معبود پدران تو، یعنی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق. خب اسحاق پدرش بود ولی اسماعیل عمویش بود، عم الرجل سن و ابی، اینم جزء آبا چی میشه؟ حساب میشه. او را عبادت میکنیم الها واحده، در حالی که اله یگانه هست، خدا یگانه هست. و نحن له مسلمون، ما فرزندان تو فقط تسلیم همون یک پروردگار. پس فرزندان یعقوب که اجداد شما یهود باشند 12 تا بودند، نه بنی اسرائیل 12 نفر بودند، اجداد شما هم گفتن نحن له مسلمون، در عقیده و عمل ما تسلیم پروردگاریم، نه در ذاتش نه در صفاتش نه در عبادتش کسی را شریک نمی سازیم. تلك امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم. این جواب شبهه. اونا فکر میکنن که چنین پدران خوبی داشتیم دیگه آخرت ما آباده، آخرت ما خوبه. الله جواب میده نه اونطور نیست، هر کسی کسبش عمل کردش برای خودش. تلك امة قد خلت لها ما کسبت، برای اونهاست ما کسبت یعنی من العمل، ولکم ما کسبتم من العمل ولا تسألون عما كانوا يعملون، از آن چی که آنها عمل میکردن شما سوال نمیشید و اونها هم از عمل شما سوال نمیشن. خب حالا ببینید این هست وصیت یعقوب علیه السلام. خداوند بعد از این بر یهودی ها و بر مسیحیان زجر و سرزنش بیان میفرماد که با وجود اینکه این وصیت را دارند چی میگوین؟ وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا، به پیروان خودشون میگوین یهودی باشید هدایت میشید، مسیحیان میگوین نصرانی باشید هدایت بشید. هر یکی دین خودش را میگه، با همدیگه هم هماهنگ نیستند، با همدیگه هم ضدیت دارند، عناد دارند. قبلا خواندیم. الله تعالی میفرماید ای محمد صلی الله علیه و سلم اونها را پاسخ بده قل بل ملت ابراهیم حنیفا. اینکه شما میگید که کونوا هودا او نصارا، اولا دین یهودیت و دین نصرانیت یک دین قومی بوده، مال یک قوم، فقط مال بنی اسرائیل، مال همه عالمیان نیست، نه دین مسیح نه دین عیسی یهود.
بلکه ما تابع ملت هستیم. بل نتبع ملت ابراهیم، ما پیروی میکنیم از دین ابراهیم، اون دینی که در حالی که چی هست؟ حنیف هست، یکسو هست. یکسو هست یعنی چی؟ یعنی و ما کان من المشرکین. ابراهیم از مشرکین نبود. خب حالا قولوا آمنا، خلاصه دین ابراهیم. الله تعالی می فرماید در جواب اونها بگو. وقتی که در جوابشون گفتی، حالا خلاصه اون دین را بیان کن. ببین خلاصه دین را در چند جمله بیان میکنه. قولوا آمنا بالله، بگو ما ایمان آوردیم به الله، ایمان آوردیم و ما انزل الینا، به اونچه که نازل شده از کتاب و سنت به سوی ما نازل شده از سوی پروردگار. و ما انزل الی ابراهیم، و همچنین اون چیزی که نازل شده به سوی ابراهیم مثل صحف ابراهیم، به اونها هم ایمان داریم. و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط، اون چیزی که بر اسماعیل است، اسحاق است، یعقوب، اولاد یعقوب. اولاد یعقوب بالاخره انبیا بودند، خیلی از اونها پیامبر بودند. و بالخصوص و ما اوتی موسی و عیسی، و آنچه که داده شد موسی و عیسی از حکم، نبوت، معجزات، کتاب. و ما اوتی النبیون من ربهم، آنچه که داده شدند همه انبیا از جانب ربشان، ما به همه ایمان داریم. ببین این تفاوت ما، شما اینطور نیستید، شما فقط اونی که مال خودتون هست ایمان دارید، ما به همه ایمان داریم. لا نفرق بین احد منهم، ما بین هیچ یک از اینها تفریق ایجاد نمی کنیم. ببین تفریق از چه جهت؟ از جهت فضیلت نیست، از جهت ایمان. لا نفرق بین احد منهم بان نؤمن ببعض و نکفر ببعض، به این معنی هست که به بعضی ایمان بیاریم مثل شما و به بعضی کفر بکنیم. نه، ما به همه ایمان داریم. هر کس از سوی خداوند مبعوث شده، کتاب آورده به خودش، به کتابش، به صحیفه هاش، به ما انزل الیهش. و نحن له مسلمون، ما فقط و فقط تسلیم برای پروردگاریم. ببین مسلم را الان ترجمهش را و مفهومش را خدمت شما عرض کردم، یعنی عبادت هم را فقط برای خدا انجام میدم. در عبادات هیچ آمیخته‌ای برای غیر الله نیست. ما به این انبیا، به کتابهایشان، به صحیفه هایشان، به ما انزل الیهم ایمان داریم، اما انبیا را پرستش نمی کنیم. و نحن له مسلمون، تسلیم یک پروردگار. حالا اگر این یهود چنین ایمانی آوردن درسته، فان آمنوا بمثل ما آمنت به فقد اهتدوا، اگر ایمان آوردن مثل آن چیزی که شما ایمان آوردید، ایمان شما معیار است، شما مؤمنین صحابه، پس بر هدایت. اما این تولوا، اگر پشت دادند، اعراض کردند، فانما هم فی شقاق، جزی نیست که آنها در مخالفت هستند. شقاق یعنی خلاف. اونها میخواهند که با شما دشمنی داشته باشند وقتی که مخالفت. فانما هم فی شقاق یعنی فما هم الا فی خلاف و عداوه، اونها در اختلاف و عداوت هستند. فسیکفیکهم الله، این تسلی برای رسول الله است و برای صحابه هست. پس خداوند شما را کفایت میکنه از شر آنها، هم یعنی از شر آنها. و هو السمیع العلیم، الله آن ذاتی است که هر چیز را شنواست و هر چیز را داناست. خب پس ببینید یهودی ها و مسیحیان چی میگفتند؟ میگفتند که شما یهودی بشید، قالوا کونوا هودا او نصارا. الله تعالی فرمود نخیر، ما شما بگید و نحن له مسلمون،
ما بر دین اسلامی، ما تسلیم یک ذات است. علاوه از این مسیحیان می گفتند که کسی که به رنگ ما قرار بگیرد اون ناجی هست. وقتی که کسی متولد می شد، بچه پیدا می شد، او را یک رنگ مخصوصی می زدند و می گفتند حالا نصرانی شد. رنگ زردی بود، تا زمانی که اون رنگ نشده بود می گفت نصرانی نیست. تو اون رنگ وقتی قوتش می دادند می گفتند که نصرانی شد. الله تعالی می فرمه صبغت الله، به اونها هم بگو که ای قبلنا صبغت الله، ما رنگ خدایی را قبول کردیم. رنگ خدایی چیه؟ همون رنگ بر توحیده، بر مسیر توحید قرار گرفتن. و من احسن من الله صبغه، چه کسی از خدا بهتر است از نظر رنگ؟ بهترین رنگ را او به ما میدهد و میزند. و نحن له عابدون، این بیان صبغت الله است. رنگ خدایی یعنی چه؟ یعنی ما فقط خدا را عبادت میکنیم، در عبادت خدا کسی را شریک نمیگیریم. قل اتحاجوننا فی الله وهو ربنا وربكم ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم. آیا شما با ما درباره توحید خدا هنوز جر و بحث میکنید؟ اتحاجوننا فی الله یعنی فی توحید الله، تفسیر مدارک گفته با ما درگیر میشید در حالی که و هو ربنا و ربکم، اون ذات هم رب ماست هم رب شماست. اعمال ما برای ما، اعمال شما برای شما. ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم. اما یک اصلی ما داریم، اون اینه که و نحن له مخلصون، ما هر کاری را خالصتا برای خدا انجام بدیم، برای غیر خدا انجام نمیدیم. اینجا شاید دقت فرمودی خداوند عزوجل سه کلمه را بیان فرمود: و نحن له مسلمون و نحن له عابدون و نحن له مخلصون. یعنی چه؟ این کلمات پشت سر هم آمدن قابل تأملند، فکر کنید به اینها. چون اینجا بحث انبیا بود، پیامبران بود. شما قبل از این هم خواندید قولوا آمنا بالله و ما انزل الینا و ما انزل الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط. بعدا هم میخوانید ام تقولون ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب. ذکر انبیاست. ما خواندیم که شما بگوید ما به همه انبیا ایمان داریم، احترام میگذاریم و به وحی اونها ایمان داریم، اما عبادتشون نمی کنیم. و نحن له عابدون و نحن له مخلصون نحن له مسلمون. توجه شدید؟ همیشه شرک از محبت مفرط، محبتی که در او افراط باشد و در او زیاده روی باشد، از اونجا درست میشه. گویا اینجا حد و مرز را مشخص کرد که این انبیا همه برای ما عزیز، همه برای ما قابل احترام، برای همه احترام قائلیم، به همه ایمان داریم، اما عبادات ما اخلاص، تسلیم فقط و فقط برای یک ذات. این از اسلام. و نحن له مخلصون. حالا اخلاص یعنی چه؟ قال سعید بن جبیر الاخلاص الا تشرك في دینه ولا ترای احدا في عمله. در دین کسی را شریکی و نسازی و به صورت ریایی هم برای کسی انجام ندهی. خب پس ببینید خلاصه دین اسلام همینه، خلاصه دین محمد صلی الله علیه و سلم اینه. حالا خطاب میکنه یهود را، زجر هست بر یهود، سرزنش هست. یا معشر الیهود و النصارى، گویا مقدر است، ای جماعت یهود و نصارى، ام تقولون ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط، این بزرگواران ابراهیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب و اولاد یعقوب، کانوا هودا او نصارى،
اینا یهودی بودند، نصرانی بودند. قبلا ما خواندیم که اینا مسلم بودند. قل انتم اعلم ام الله، بگو شما عالمتر و داناترید یا خدا؟ چرا به دروغ گواهی میدهید؟ و من اظلم ممن کتم شهادة عنده من الله، چه کسی ظالمتره، ستمگرتره از اون انسانی که کتمان بکنه شهادتی که پیش او هست از جانب الله. شما از طرف خدای عزوجل شهادت دارید، میدونید که اینها بر چی بودن. اون چیه که کتمان میکردند؟ اون اینه که در تورات و در انجیل بود که همه این انبیاء الهی بر دین توحید و بر حنیفیت بودند. شهادت التورات والانجیل على الانبیاء كانوا على التوحید والحنیفیه، بر توحید و بر حنیفیت بودند. لذا ومن اظلم ممن کتم شهادة عنده من الله، چه کسی ظالم تر از اون انسانی که مثل شما شهادت را کتمان بکنه، شهادتی از پیش خدا دارد، از کتاب خدا دارد و بدون شما که کتمان میکنید. و ما الله بغافل عما تعملون، خداوند غافل نیست از اعمال شما، از این کتمان شهادت شما. شما را به وقتش به کیفرتون، به عذابتون گرفتار میکند. تلك امة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. خداوند عزوجل این جمله را تکرار فرمود. این تکرار بعضی میگن برای تأکید است که درست این انبیاء آبا و اجداد شما هستند، ولی نباید به اونها افتخار بکنید، به اونها تکیه بکنید، به صلاح و خوبی اونها دل خوش بکنید و خودتون هیچ کاری نکنید. خودتون برای خودتون فکر کنید. اینها امتی بودن که گذشتن، برای آنهاست آنچه که کسب کردن، برای شماست آنچه که کسب کردید و شما بازخواست و سوال نمیشید از آنچه که آنها عمل کردن. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. این پیشگویی قرآن مجید است. سیقول میدونی به معنی مستقبل است، سین هم به معنی تقریب است، یعنی ان قریب در آینده خواهند گفت. ببین هنوز تحویل قبله نازل نشده بود، دستور تحویل قبله نیامده بود. جلوتر خدای تعالی پیشگویی کرد که ای محمد صلی الله علیه و سلم در آینده وقتی که شما رو به سوی بیت الله بگردانید، این یهودی ها بر شما اعتراض می کنند. خواهند گفت. چی خواهند گفت؟ سیقول السفهاء من الناس، این انسان های سفیه و نادان خواهند گفت ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، چه چیزی برگرداند آنها را از قبلهشان، آن قبله‌ای که بر آن قبله بودند. عنایت داشته باشید تاریخ قبله را به صورت مختصر خدمت شما عرض کنم که رسول الله صلی الله علیه وسلم و صحابه وقتی که در مکه بودند به سوی بیت الله نماز می‌خواندند، اما وقتی که در مدینه رفتند، مدینه تشریف بردند، به خاطر بعضی از مصالح و حکمت ها که اون مصالح در آیات ذکر می شود، چند ماهی به سوی بیت المقدس نماز خواندند، 16 ماه الی 17 ماه. بعد از اینکه این شهور و این ماها تمام شد، رسول الله صلی الله علیه وسلم میدونست که نماز خواندن به سوی بیت المقدس موقتی هست. بار بار به آسمان نگاه میکرد که کی دستور خدا صادر بشه به من بگویند دوباره به سوی بیت الله نماز بخوان، تا اینکه بعد از همون 16-17 ماه دستور صادر شد. حالا اعتراضی که یهودی ها کردند این بود که هم اعتراض را مشرکین کردند هم یهودی ها. یهودی ها گفتن که چه چیزی اینها را از این قبله که قبلا بود برگرداند. مشرکین هم گفتند که اینها روز یک قبله
دیروز قبله ابراهیم، الان اونجا قبله یهود، دوباره قبله ابراهیم. لذا چرا روز یک قبله؟ الله تعالی در این آیات جواب میده. چند جواب هستن. اول قل لله المشرق والمغرب، مشرق و مغرب، شمال و جنوب برای مال خدا است. یعنی هر سمتی که خدا بگه نماز بخونید، شما که نماز بخونید به جهت درست نماز خواندید. منظور اینه که اینجا خدا دستور داده. خدا وقتی که دستور داده دیگه کسی نمیتونه اعتراض کنه. یهدی من یشاء الی صراط مستقیم، خداوند هدایت میفرماید کسی را که بخواد به صراط مستقیم. اما فلسفه تحویل قبله چی هست؟ ببینید علما از لابلای آیه یک سری حکمت هایی چی کردند؟ خارج کردند که ما میخوانیم. ببین بدترین چیز، بدترین تعصب دینی هست. وقتی که تعصبات دینی انسان ها بالا میزند و با هم وارد درگیری میشوند، اصلا بر هم دیگر رحم نمی کنند. بقیه تعصبات زبانی، قومی و محلی، کشوری، خاکی، اینها خیلی کمتر است از تعصب دینی. چون دین یک چیزی هست که انسان اگر برایش کشته بشه هم افتخار میکنه، خودش را ناجی میدونه، آخرت خودش را آباد میدونه. اما این نوع تعصبات مطلوب نیستند که انسان بر علیه ادیانی که اون ادیان در مسیر حق بودن در زمان خودشون، انبیایشون انبیاء الهی بودن، کتابهایشون از طرف خدای عزوجل بود، چنین تعصبات خوب نیست. خداوند عزوجل این امت را تربیت فرمود. خداوند مسلمانان را تربیت فرمود، طوری تربیت فرمود که نسبت به ادیان دیگر هم نظر خوب داشته باشند، تعصب داشته نباشند. اونها نه، اونها تعصب دارند، اصلا پیغمبر ما را قبول ندارند، مسخره میکنند. کتاب ما را، قرآن را مسخره میکنند. اما ما نه اینکه موسی علیه السلام را ما معتقدیم مسخره کردن به تورات به موسی کفر است. ما به موسی ایمان داریم و علاوه از اینکه ایمان داریم، خداوند عزوجل ابتداءً وقتی که ما همسایه شدیم با یهودی ها، در یک شهر زندگی کردیم، به ما دستور دادن که شما، چون قبله اونها یک قبله از سوی خدا تعیین شده، شما به سوی همون قبله نماز بخوانید. این دستور خدای تعالی در مزاج اعتدال میارد. خوب توجه بفرمایید. این دستور چی میارد؟ اعتدال میارد. یعنی تعصب نداری، چه به این قبله نماز میخوانه، مدت به قبله اونها نماز خوندی. این سبب میشه که تو بشی امت وسط، امت میانه، امت معتدل، امتی که از تعصب بدور هست. به همین خاطر خدا چی میفرماید؟ و کذالک جعلناکم امة وسطا، ما شما را چی قرار دادیم؟ امت وسطی. ما فردا باید گواهی بدهیم. گواه در صورتی که با مدعی دشمنی داشته نباشد گواهیش قبول میشه. فردا ما گواهی میدیم خدایا سیدنا نوح رسالت خودش را انجام داد اما این قوم قبول نکرد، سیدنا موسی انجام داد، سیدنا عیسی انجام داد، همه پیامبران را، هارون انجام داد. خب وقتی اونا بگن که اینها چطور بر علیه ما گواهی دادن که اینا دشمنان ما هستند،
گواهی دشمن برای دشمن، ما اون وقت دشمن نخواهیم بود. ما چه دشمنیم که ما حتی به سمت قبله اونها نماز خواندیم، ما به کتاب اونها ایمان داشتیم، به پیغمبر اونها ایمان داشتیم. لذا بعضی این حکمت را بیان کردن و کذالک جعلناکم امتا وسطا، این گونه ما قرار دادیم شما را امت وسطی، دستور دادیم به اون سمت نماز بخوانید تا چی؟ امت وسطی باشید. لتکونوا شهداء علی الناس، تاکه شما گواهان باشید بر مردم در روز قیامت. و یکون الرسول علیکم شهیدا، و پیغمبر بر شما گواه باشد. این تفسیری که عرض کردم در حدیث آمده. در روز قیامت ما بالله یا علیه امتهای دیگه گواهی میدهیم. به ما میگویند که شما از کجا میدونید؟ ما میگیم نبی خاتم به ما گفته که اقوام چیکار کردن با انبیای خودشان. و بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم مزکی ما خواهد بود، ما را تزکیه میکنه و ما را تایید میکنه. یک تفسیر اینه لتکون شهداء علی الناس. اما یک تفسیر دیگه شهدا، شهید یا شاهد به معنای بیان کننده میشه. ان ارسلنا علیکم رسولا شاهدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسول. شاهدا یعنی چه؟ بیان کننده. پس اینجا معنیش اینه که ای امت، رسول الله صلی الله علیه و سلم پیام خدا را برای شما بیان میکنه، شما وظیفه دارید به امتهای دیگه برسانید. لتکونوا شهداء علی الناس، بیان کنندگان باشید بر مردم. و یکون الرسول علیکم شهیدا، و که شما اونها را تبلیغ کنید و رسول شما را تبلیغ کند. و یکون الرسول علیکم شهیدا. بنده قبلا خدمت شما عرض کردم شاه عبدالقادر رحمت الله علیه که یکی از مترجمان معروف زبان اردو است، ایشون همین را ترجمه کرده، شاهد را یا شهدا علی الناس نوشته بطانه واله، یعنی بیان کنندگان. اما به اون معنای اول که بنده تفسیر کردم در صحیح بخاری آمده، قال یجاء بنوح علیه السلام یوم القیامه، در روز قیامت پیغمبر خدا سیدنا نوح را می آورند. فیقال له هل بلغت؟ فیقول بلغت. میگن ای نوح پیام خدا را درست رسانیدی؟ میگن بله خدایا درست رسانیدم. یقول بلغت یعنی نعم یا رب. فیسأل امته هل بلغکم؟ ای امت نوح پیام من خدا را به شما رساند؟ فیقولون ما جاءنا من نذیر، خدای هیچ کسی پیش ما نیامد. فیقال من شهودک؟ ای نوح گواه تو کیه؟ فیقول محمد و امته. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم فیجاء بکم فتشهدون. شما را می آورند ای امت، بعدا شما گواهی می دهید به نفع نوح علیه السلام. علی ای حال از این دو معنی یکی هست و ما جعلنا القبلة التي كنت عليها الا لنعلم. خب حکمت اول تحویل قبله را خواندیم تا که در مزاج این امت اعتدال پیدا بشه، وسطیت پیدا بشه، از تعصب دور باشد. اما علت دوم امتحان است. تحویل قبله چی بود؟ امتحانی بود برای امت که چه کسی پیروی می کند چه کسی نمی کند. لذا الله می فرماید و ما جعلنا القبلة التي كنت عليها، ما قرار ندادیم آن قبله ای را که تو بر آن قبله بودی، الا لنعلم، مگر اینکه بدانیم یعنی مشخص کنیم، من یتبع الرسول ممن ینقلب على عقبه، چه کسی پیروی می کند رسول را از آنهایی که برمیگردن پشت سر، چه کسی پیروی می کند چه کسی مرتد میشه. و ان كانت لكبيرة الا على الذين هدى الله، گرچه این قبله بسیار سنگین هست
مگر بر آنهایی که خدا اونها را چی کرده؟ هدایت کرده. یعنی احکام خدا را بدون علت و بدون دلیل تسلیم دارند، برای اونها که در هر لحظه تابع فرمان خدا هستند، برای اونها آسان است، ولی برای بقیه سنگین است، برای بقیه بسیار دشوار است. و ما کان الله لیضیع ایمانکم، خداوند ایمان شما را ضایع نمی کنه. ایمان بعضی میگن نماز، چون سوال میشه که خیلی ها هستن قبل از این وفات کردن، به سمت بیت المقدس نماز میخواندن. خب نمازهای اونها چی؟ خداوند نمازهای اونها را ضایع نمی کند، چون اون وقت دستور خدا بوده، اون نماز مقبول بوده. الان دستور خدا به این سمت این نماز مقبوله. و بعضی میگه ایمان به معنی ایمان هست، یعنی اون زمان به قبله بیت المقدس ایمان داشته، اون خدا ضایع نمیکنه، اون مال همون زمان بوده. الان به بیت الله به عنوان قبله ایمان داره، الان این ایمان معتبر هست. ان الله بالناس لرؤوف الرحیم، همانا خداوند عزوجل نسبت به انسانها بسیار مهربان هست و بسیار رأفت دارد و بسیار مهربان هست. قد نرى تقلب وجهك في السماء، از اینجا معلوم میشه که رسول الله صلی الله علیه وسلم چقدر حریص بود و چقدر منتظر بود که این دستور تحویل قبله داده بشه. آن حضرت صلی الله علیه وسلم آرامش نداشت. تقلب چی را میگن؟ تقلب عرض کنم که غلطیدن را میگن، بالخصوص غلطیدن مار وقتی که تو ریگ هست و ریگ داغ هست، سوزان هست، اون خودش را میغلطاند این طرف اون طرف. لذا اینجا کنایه از چی هست؟ اصل تقلب الشیء ظهر البطن کالحیة تتقلب فی الرمضاء. اینجا بار بار نگاه کردن، بار بار متوجه شدن به آسمان از سوی رسول الله هست. قد نرى تقلب وجهك في السماء، ما میبینیم بار بار نگاه کردنت را در آسمان. فلنولینک قبلة ترضاها، البته حتما به تو عطا میکنیم قبله و متولی میگردانیم تو را بر قبله که تو بپسندی. لذا الله تعالی اینجا دستور میده طبق اون وعده که فرمود که من قبله را بر میگردانم، الان این ایفای وعده است. فولی وجهک شطر المسجد الحرام، پس بگردان چهرهت را به جانب مسجد حرام. این برای رسول الله صلی الله علیه وسلم و بعد از اون تعمیم هست، فقط این حکم مخصوص رسول الله نیست. و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطرا، هر جا شما مسلمانان بودید شما هم چهرهتون را برگردانید به جانب مسجد حرام. و ان الذين اوتوا الكتاب، عرض کردم اهل کتاب اعتراض داشتند. خداوند عزوجل می فرماید اهل کتاب می دونن که این قبله حق است، اونا اعتراضشون ظاهری هست، غالبا می دونن. چرا؟ چون که در کتاب تورات آمده بود که آخرین پیامبر وقتی که مبعوث میشه قبله او به سوی کعبه شریفه هست، در تورات همین بود. لذا الله می فرماید و ان الذين اوتوا الكتاب لیعلمون انه الحق من ربهم، همانا آنهایی که کتاب داده شدند یعنی اهل کتاب، لیعلمون البته حتما میدانند که انه الحق من ربهم، این قبله یعنی نماز خواندن به سوی کعبه شریف حق است، از جانب ربشان است. و ما الله بغافل عما یعملون، این تهدید است. الله غافل نیست از آنچه که اونها عمل میکنند، من کتمان الحق، میدونند و حق را کتمان میکنند، خدا غافل نیست. ولئن اتیت الذین اوتوا الكتاب بكل آیه ما تبعوا قبلتک، اینجا خدای عزوجل عناد یهود را و اهل کتاب را بیان می فرماید. اینا چقدر ضدی، چقدر تعصبی، چه تعصب خطرناکی دارن.
الله میفرماید شما هر آیه بیاری، هر نشانی بیاری، اینا از قبله شما تبعیت نمی کنند. ولئن اتیت الذین اوتوا الكتاب بكل آیه ما تبعوا قبلتک، اگر شما بدهی کسانی را که کتاب داده شدن به آنها بدهی هر آیه، یعنی بیاوری، هر نشانی بیاری، هر دلیل و مدرک بیاری، ما تبعوا قبلتک، آنها از قبله شما پیروی نمی کنند. و ما انت بتابع قبلتهم، از این به بعد شما هم تابع نیستی قبله آنها. و ما بعضهم بتابع قبلت بعض، منظور اینه که یک مسئله عادی است، اونها هم قبله هم دیگر را تبعیت نمی کنند. ببینید قبله یهود صخره هست، یعنی بیت المقدس. قبله نصارا بیت لحم هست، محل ولادت عیسی علیه السلام. قبله مسلمانان کعبه شریفه هست. هر یکی قبله داره، ولکل وجهة هو مولیها، هر امتی یک جهتی داره. حالا برای اونها عیبی نیست، ایرادی نیست، چرا برای قبله شما تحمل ندارند و چرا اینجا اعتراض میکنن؟ معلوم میشه که این اعتراضشون از چی گرفته شده؟ از ضد، از عناد. لذا الله میفرماید که و ما بعضهم بتابع قبلت بعض، بعضی از اونها تابع نیستن قبله بعضی را. ولئن اتبعت اهواءهم من بعد ما جاءك من العلم، اگر شما پیروی کنید خواهشات اونها را بعد از اینکه علم پیش شما، خواهشات اونها اونطوری که میل اونهاست، دلشون میخواد که دین را بگذارید و از اونها پیروی کنید. انک اذا لمن الظالمین، همانا شما در این هنگام از ستمگران هستی. من قبلا خدمت شما عرض کردم که حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم در امور دین مختار کل نیست، دین را به هر سمتی که بخواد ترتیب بده، بالخصوص پیروی کردن از یهود و نصارا و تفسیر کردن و تشریح کردن بر اساس هوای نفس اونها. اگر این کار را بکنی ظالم محسوب میشی. و بعد الله تعالی میفرماید الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم، اون اهل کتاب این حقانیت که قبله را میدانند. الله میفرماید الذين آتيناهم الكتاب، آنهایی که ما به اونها کتاب دادیم، یا کتاب یعنی تورات و انجیل، میشناسند آن را. البته اینجا دو تا تفسیر است. یک تفسیر مشهوری که شما ذکر میکنید یعرفون، یعنی رسول الله را میشناسند. این با اون آیه هم خانی دارد، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، وقتی که پیش اونها آمد اون پیامبری که او را شناختند، پس یعرفونه کی را میشناسند؟ رسول الله را میشناسند. اما یک تفسیر دیگه است که اینجا چون بحث قبله هست میفرماید که یعرفونه، این مسئله قبله را میدانند، یعنی اونها میدونند که قبله اصلی این مسلمانان، این امت آخر، به سوی کعبه شریفه هست، به سوی بیت الله هست. یعرفونه کما یعرفون ابناهم، همان گونه که فرزندان خودشون را میشناسند. اما باز هم کتمان میکنه و ان فریقا منهم لیکتمون الحق، همان گروهی از اینها کتمان میکنن حق را مخفی میکنن و هم یعلمون، میدانند که این حق است. لذا شما پروا نکنید، الحق من ربک فلا تکونن من الممترین، حق از جانب رب شما، یعنی امر واقعی اونه که از طرف پروردگار ثابت شده، شما هرگز از شک کنندگان نباشید. خب حالا بعد از این الله تعالی دوباره حکمت تحویل قبله را بیان می فرماید.
دو تا علت قبلا ما خواندیم، این سومی هست. سومی حاصل و خلاصهش اینه که هر امتی، هر دینی یک قبله داره، یک قبله مستقلی داره. اون دو تا دین که دین یهود هستند و دین نصرانی، اونها دو تا دین مختصرند در مقابل این دین. چرا؟ چون دین یهودیت برای بنی اسرائیل فرستاده شده بود، مسیحیت هم برای بنی اسرائیل. مسیحیت را که جهانی کردند، بعداً بعضی از مجاهدانی که بعد از عیسی علیه السلام جهاد کردند، و الا این دین دینی نبود که برای همه جهانیان باشه. و اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول الله الیکم. عیسی برای کی فرستاده شد؟ پس این هر دو دین دین عالمی نیستند. دینی چی هستند؟ قومی هستند، مال یک قوم خاصند. اون دو تا دین که قومی هستند قبله دارند. این دین که یک دین اسلام دین آخر هست، دینی هست که تا قیامت جاری هست، دین عالمی هست، دین جهانی هست، این قبله داشته نباشد؟ باید داشته باشد. لذا الله عز وجل بعد از این می فرماید ولکل وجهة هو مولیها. برای هر امتی، برای هر گروهی یک جهتی هست که هو مولیها، اون به سوی آن چهره خودش را بر می گرداند. پس هر امتی، هر دینی قبله داره. شما بیشتر با مسئله قبله وقت نگذرانید. فاستبقوا الخیرات. شما در کار خیر از هم دیگه پیشی بگیرید. حالا وقت را، بعضی وقتا افراد به کارهای بسیار معمولی و پوچ، بحثهای جزئی و پیش پا افتاده وقت صرف می کنند و مسائل بسیار عمده، مسائل اصلی، مسائل ایمانی، اونا را کنار می گذارند. الله تعالی همین می فرماید که این مسئله قبله تمام شد، فاستبقوا الخیرات. این بحث را بگذارید، در کارهای خیر از هم دیگه پیشی بگیرید. در کارهای خیر بزرگترین کار خیر ایمان هست، ایمان به رسالت رسول الله، ایمان به توحید الله. لذا الله می فرماید، این تخویف اخروی است، اینما تکونوا یأتی بکم الله جمیعا. هر جا باشید خدا همه شما را چی می کند؟ می آورد. ان الله علی کل شیء قدیر. همانا خداوند بر هر چیز قادر هست. و من حیث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ببینید دستور تحویل قبله در این صورت 4 جا داده شده. بعضی میگن برای تاکید، تکرار برای تاکید، ولی نه. اگر شما دقت بفرمایید هر یکی از اینها برای یک مورد خاصی هست. اول به پیغمبر دستور داد فول وجهک شطر المسجد الحرام. بعدا حکم را تعمیم کرد. یه وقت کسی فکر نکنه که این حکم مخصوص پیامبر است، عامش کرد، فرمود و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطره. شما مسلمانان هم به سوی قبله نماز بخوانید. اینجا اون حکم حذر بود. اون حکمی که خواندید حکم چی بود؟ حذر بود. اینجا حکم سفر است. و من حیث خرجت، هر جا که شما خارج شدی ای پیامبر من، فول وجهک شطر المسجد الحرام، بگردان چهرهت را به جانب مسجد حرام. و انه للحق من ربک. همانا این حکم قبله حق هست، از جانب رب تو هست و به همین سمتی که رب تو میگوید شما نماز بخوان. و ما الله بغافل عما تعملون. الله عزوجل از اعمال شما بیخبر نیست. اون چیزی که شما انجام میدید خدا بیخبر نیست. اما
و من حیث خرجت فول وجهک. دوباره چون دستور برای مؤمنین میاد، دستور برای مؤمنین میاد، دوباره دستور پیامبر را چی کرده؟ تکرار کرده تا اون دستوری که برای مؤمنین است عطف بشه بر دستوری که برای رسول الله است. به این خاطر این تکرار است. و من حیث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطره. لذا هر جا شما مسلمانان باشید مثل رسول الله صلی الله علیه و سلم، شما برگردانید چهره هایتان را به همان جانب، به جانب مسجد الحرام برگردانید. لئلا یکون للناس علیکم حجه، تا که برای مردم نباشد حجتی بر شما، بر علیه شما. چطور؟ قبلا خدمت شما عرض کردم که یهودی ها می دانستند قبله اصلی این نبی خاتم بیت الله هست. حالا اگر به سوی بیت الله نماز نمی خواندند، یهودی ها اعتراض می کردند، می گفتند اون چیزی که در تورات آمده اینی که باید به سوی بیت الله نماز بخوانه، این نمی خونه. باید به سوی قبله ابراهیم و اسماعیل بخوانه، این نمی خونه. اگر شما رو به سوی بیت الله نمی کردید، مردم بر علیه شما حجت می گرفتن، بر علیه دین شما می گفتن این دین به حق نیست، اون دین موعود که در تورات و انجیل آمده نیست، چون در اون دین موعود قبله کجاست؟ کعبه هست. اما با وجود این، همینطور که دستور داده شده، الان دستور طبق همون وعده هست، دستور طبق اون چیزی هست که در تورات و انجیل است. با وجودی که دستور طبق این او هست، باز هم بعضی ها مریضند، اعتراض می کنند. الله تعالی به اون مریض ها، اون انسان های یاوه‌گو، اونهایی که همیشه دهان شان و زبان اعتراضشون طولانی هست، به اونها میگه الا الذين ظلموا منهم، مگر آنهایی که ظلم کردند از اونها، یعنی دچار تعصب شدند، اونا با وجود اینکه شما طبق وعده عمل کنی، باز هم اظهارات خودشون را و اعتراضات خودشون را خواهند داشت. فلا تخشوهم واخشونی، پس شما از اونها نترسید، از من پروردگار بترسید. پس یکی دیگر از علل تحویل قبله این بود لئلا یکون للناس علیکم حجه. و یکی دیگر ولأتم نعمتی، این ولأتم نعمتی عطف بر لئلا یکون للناس علیکم حجه. خداوند دستور تحویل قبله داد تا مردم نتوانند بر علیه شما استنباط کنند و همچنین من خدا نعمت خودم را بر شما تکمیل کنم. ولأتم نعمتی علیکم ولعلکم تهتدون، تا که تکمیل کنم نعمت خودم را بر شما و تا اینکه شما مسلمانان، شما مؤمنین هدایت بشید، در مسیر هدایت گامزن بشید. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم. ببینید خدای عزوجل نعمتهای خودش را ذکر میکنه. یکی از اون نعمتها همین تحویل قبله هست و تحویل قبله را فرمود که من دستور دادم شما به سمت قبله نماز بخوانید تا ولأتم نعمتی علیکم. حالا نعمت خدا تنها این نیست، خدا نعمتهای زیادی بر شما داره. برجسته ترین نعمت و بزرگترین نعمت ارسال این پیامبر، فرستادن این رسول، این پیامبری که چشمهای شما را باز کرد، این پیامبری که کتاب خدا را آورد، دین برای شما آورد. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، همان گونه که ما فرستادیم در میان شما رسولی از خود شما. این رسول آمده چیکار کند؟ چند چیز.
یک، یتلو علیکم آیاتنا، بر شما آیات ما را بخواند. این آیات را خواندن این خودش برکات خاصی دارد، غیر از اون تعلیم کتاب، غیر از اون ترجمه و تفسیر و تشریح. خود آیات، رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیاری جاها آیات میخواندن، مردم از همین ایمان می آوردن قبل از تشریح، قبل از تفسیر. لذا یکی از اسباب هدایت انسان ها چی است؟ تلاوت آیات الهی. و یزکیکم، و شما را تزکیه می کند، یعنی از آلایش ها پاک می کند، از گناهان پاک می کند. چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند و مکارم اخلاق را آوردند. بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، همین تزکیه است. و یعلمکم الکتاب، چهارمین کتاب، تعلیم، سومین تعلیم کتاب، چهارمین تعلیم حکمت که در واقع یکی هست. یاد دادن کتاب و تشریح و تفسیر اون کتاب به وسیله حکمت، به وسیله سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم. آن حضرت صلی الله علیه و سلم هم برای مکارم اخلاق فرستاده شدن و هم به عنوان معلم فرستاده شدن. بعثت معلما، بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. وظایفی که آن حضرت بیان فرمود همین دوتا هست، یکی تعلیم، یکی تزکیه، یکی آموزش، یکی پرورش. پس و یعلمکم الکتاب والحکمه، چه چیزهایی نشان میده؟ و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، به شما تعلیم بده، به شما یاد بده، آموزش بده آنچه که شما نمیدانستید آنها را به شما یاد بده. لذا وقتی که خدای عزوجل چنین احسانی بر شما بندگان کرده، چنین انعامی و چنین پیامبر عظیم الشأنی را فرستاده، شما باید چیکار کنید؟ وظیفه امت، اون وظیفه رسول بود نه؟ 4 تا وظیفه امت. فذکرونی اذکرکم، شما من خدا را یاد کنید بالطاعت و الدعا. شما ذکر کنید، خدا را یاد کنید، من خدا شما را یاد میکنم. با چی یاد میکنم؟ فذکرونی، عرض کردم بالطاعت و الدعا، اذکرکم بالثواب والاجابه. شما من یاد کنید یعنی طاعت، دعا، من خدا هم به شما ثواب و اجر میدم، اجابت میکنم دعاهای شما را. واشکرولی، شعبه دوم و وظیفه دوم تعلیم شکر است. شما شکرگزار من باشید، ولا تکفرون، نسبت به من خدای عزوجل شما ناسپاسی نکنید، ناشاکری نکنید. لذا اینها وظایفی هستند که در مقابل وظیفه رسول صلی الله علیه وسلم وظیفه امتند. صدق الله العظیم.